کتاب عددها باب یکم. امر درباره سرشماری قوم. و در روز یکم ماه دوم در سال دوم بیرون آمدنشان از زمین مصر، خداوند به موسی در بیابان سینا در خیمه جامع سخن رانده گفت: سرشماری تمام جماعت بنی اسرائیل را بر حسب قبیله ها و خاندانهاشان موافق عدد نامهاشان همه مردها را سراسر به عمل آورید. از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که در اسرائیل به لشکر می روند، تو و هارون آنها را بر طبق فوجهاشان در شمار آورید. و همراه شما یک نفر از هر سبط خواهد بود که هر یک رئیس خاندان خود باید باشد. و این است نامهای شخصانی که همراه شما خواهند بود: از رئوبن، الیسور ابن شدیور; از شمعون، شلومیل ابن سوریشدای; از یهودا، نحشون ابن امیناداب; از ایساکار، نتنئیل ابن سوار; از زبولون، الیآب ابن حیلون; از پسران یوسف: از افرایم، الیشاما ابن عمیهود; از منشه، جملیل ابن فداحسور; از بنیامین، عبیدان ابن جدعونی; از دان، اهیعازر ابن عمیشدای; از آشر، فجعیل ابن آکران; از جاد، الیاساف ابن دویل; از نفتالی، اهیره ابن اینان. همینهایند دعوت شدگان جماعت، رئیسان سبطهای پدرانشان که سروران هزاره های اسرائیل می باشند. و موسی و هارون این شخصان را که نامهاشان ذکر یافت گرفتند و تمام جماعت را در روز یکم ماه دوم جمع کردند و آنها نسبنامه های خود را بر حسب قبیله ها و خاندان های خود موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر سراسر اعلان نمودند. چنانکه خداوند به موسی امر فرموده بود و او آنها را در بیابان سینا در شمار آورد. و بنی رئوبن، نخوزاده اسرائیل، بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامهاشان سراسر همه مردهای از 20 ساله و بالاتر، همه آنهایی که به لشکر می روند. در شمار آورده شدگان از سبط رئوبن 46,500 نفر بودند. از بنی شمعون بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامهای سراسر در شمار آورده شدگان، همه مردهای از 20 ساله و بالاتر، همه آنهایی که به لشکر می روند. در شمار آورده شدگان از سبط شمعون 59,300 نفر بودند. از بنی جاد بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر، همه آنهایی که به لشکر می روند. در شمار آورده شدگان از سبط جاد 45,650 نفر بودند. از بنی یهودا بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر، همه آنهایی که به لشکر می روند. در شمار آورده شدگان از سبط یهودا 74,600 نفر بودند. از بنی ایساکار بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر، همه آنهایی که به لشکر می روند. در شمار آورده شدگان از سبط ایساکار 54,400 نفر بودند. از بنی زبولون
بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که به لشکر می روند. در شمار آورده شدگان از سبط زبولون 57,400 نفر بودند. از پسران یوسف از بنی افرایم بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که به لشکر می روند در شمار آورده شدگان از سبط افرایم 40,500 نفر بودند. از بنی منشه بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که به لشکر می روند در شمار آورده شدگان از سبط منشه 32,200 نفر بودند. از بنی بنیامین بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که به لشکر می روند در شمار آورده شدگان از سبط بنیامین 35,400 نفر بودند. از بنی دان بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که به لشکر می روند در شمار آورده شدگان از سبط دان 62,700 نفر بودند. از بنی آشر بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که به لشکر می روند در شمار آورده شدگان از سبط آشر 41,500 نفر بودند. از بنی نفتالی بر حسب نسبنامه قبیله و خاندانشان موافق عدد نامها از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که به لشکر می روند در شمار آورده شدگان از سبط نفتالی 53,400 نفر بودند. اینهایند در شمار آورده شدگان که موسی و هارون با رئیسان اسرائیل در شمار آوردند، با آن 12 نفر که هر یک از یک خاندان آنها بودند. و همه در شمار آورده شدگان بنی اسرائیل بر حسب خاندانشان از 20 ساله و بالاتر همه آنهایی که در اسرائیل به لشکر می روند همه در شمار آورده شدگان 603,550 نفر بودند. ولیکن لیوی زادگان بر حسب سبط پدرانشان در میان آنها در شمار آورده نشدند، زیرا که خداوند به موسی سخن رانده گفته بود: اما سبط لیوی را در شمار نآور و سرشماری آنها را در میان بنی اسرائیل به عمل نآور، بلکه لیوی زادگان را بر مسکن شهادت و بر تمام کالای آن و بر هر چیزی که به آن تعلق دارد تعیین نما. بگذار آنها مسکن و تمام کالای آن را بردارند و خدمت آن را بجا آورند و در اطراف مسکن خیمه زنند. و در وقت کوچ کردن مسکن لیوی زادگان آن را فرود آورند و در وقت ایست کردن مسکن لیوی زادگان آن را برقرار نمایند و شخص بیگانه‌ای که به آن نزدیک می آید کشته خواهد شد. و بنی اسرائیل باید هر یک در اردوگاه خود و هر یک نزد بیرق خود بر حسب فوجهای خود خیمه زنند. و لیوی زادگان در اطراف مسکن شهادت خیمه خواهند زد تا که غضب بر جماعت بنی اسرائیل به عمل نآید. و لیوی زادگان پاسبانی مسکن شهادت را بجا خواهند آورد. و بنی اسرائیل به عمل آوردند چنانه که خداوند به موسی امر فرموده بود، آنچنان به عمل آوردند. کتاب عددها باب دوم. تقسیمات سبطها در اردوگاه. و خداوند به موسی و هارون سخن رانده گفت: بگذار بنی اسرائیل هر یک نزد بیرق خود بر حسب نشانهای خاندانشان خیمه زنند. در رو بروی خیمه جامع گرداگرد خیمه زنند.
و از طرف پیش شرقی اهل بیرق اردوی یهودا بر حسب فوجهاشان خیمه میزنند و رئیس بنی یهودا نحشون ابن امیناداب است و فوج او که در شمار آورده شدند 74600 نفرند و در پهلوی وی سبط ایساکار خیمه میزنند و رئیس بنی ایساکار نتنئیل ابن سوار است و فوج او که در شمار آورده شدند 54400 نفرند و ثانی سبط زبولون که رئیس سبط زبولون الیاب ابن حیلون است و فوج او که در شمار آورده شدند 57400 نفرند. همه در شمار آورده شدگان در اردوی یهودا بر حسب فوجهاشان 186400 نفرند. آنها باید اولین شده کوچ کنند. بیرق اردوی ریوبن باید به طرف جنوبی بر حسب فوجهاشان باشد و رئیس بنی ریوبن الیسور ابن شدیور است و فوج او که در شمار آورده شدند 46500 نفرند و در پهلوی وی سبط شمعون خیمه میزنند که رئیس بنی شمعون شلومیئیل ابن سوری شدای است و فوج او که در شمار آورده شدند 59300 نفرند و ثانی سبط جاد که رئیس بنی جاد الیاساف ابن رویل است و فوج او که در شمار آورده شدند 45650 نفرند. همه در شمار آورده شدگان در اردوی ریوبن بر حسب فوجهاشان 151450 نفرند. آنها باید دویمین شده کوچ کنند. و هنگامی که خیمه جامع کوچ کند، اردوی لیویزادگان در میان اردوها خواهد بود. چنان که ایست کردند، آنچنان باید هر یک در جای خود بر حسب بیرق‌های خود کوچ کنند. بیرق اردوی افرایم باید به طرف غربی بر طبق فوجهاشان باشد و رئیس بنی افرایم الیشاما ابن عمیهود است و فوج او که در شمار آورده شدند 40500 نفرند و در پهلوی وی سبط منشه که رئیس بنی منشه جملیل ابن پداحسور است و فوج او که در شمار آورده شدند 32200 نفرند و ثانی سبط بنیامین که رئیس بنی بنیامین عبیدان ابن جدعونی است و فوج او که در شمار آورده شدند 35400 نفرند. همه در شمار آورده شدگان در اردوی افرایم بر حسب فوجهاشان 108100 نفرند. آنها باید سیومین شده کوچ کنند. بیرق اردی دان باید به طرف شمالی بر طبق فوجهاشان باشد و رئیس بنی دان ایهازار ابن امیشدای است و فوج او که در شمار آورده شدند 62700 نفرند و در پهلوی وی سبط آشر خیمه میزنند که رئیس بنی آشر فجعیل ابن آکران است و فوج او که در شمار آورده شدند 41500 نفرند و ثانی سبط نفتالی که رئیس بنی نفتالی اهیره ابن اینان است و فوج او که در شمار آورده شدند 53400 نفرند. همه در شمار آورده شدگان در اردوی دان 157600 نفرند. آنها باید آخرین شده تحت بیرق‌های خود کوچ کنند. اینهایند در شمار آورده شدگان بنی اسرائیل بر حسب خاندانشان. همه در شمار آورده شدگان اردوها بر حسب فوجهاشان 603550 نفرند. ولیکن لیویزادگان در میان بنی اسرائیل در شمار آورده نشدند، چنان که خداوند به موسی امر فرموده بود.
و بنی اسرائیل موافق هر آنچه خداوند به موسی امر فرموده بود به عمل آوردند. همین طور تحت بیرق‌های خود خیمه می‌زدند و همین طور هر یک بر حسب قبیله و خاندان خود کوچ می‌کردند. کتاب عددها باب 3 درباره کاهنان، سبط لیوی و خاندان‌های آنها. و این است نسبنامه هارون و موسی در روزی که خداوند در کوه سینا به موسی سخن راند. و این است نام‌های پسران هارون: نخوزادش ناداب، ابیهو، العازار و ایتامار. این است نام‌های پسران هارون، کاهنانی که تدهین کرده شده بودند که او آنها را برای کهانت برگماشت. ولی ناداب و ابیهو به حضور خداوند مردند وقتی که آتش غیر را در بیابان سینا به حضور خداوند آوردند و آنها فرزند نداشتند. و العازار و ایتامار در حضور پدرشان هارون کهانت می‌کردند. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: سبط لیوی را نزدیک آورده آنها را به حضور هارون کاهن تعیین نما تا که به او خدمت کنند. و بگذار آنها خدمت او و خدمت تمام جماعت را پیش خیمه جامع اجرا نموده کارهای مسکن را بجا آورند. و تمام کالای خیمه جامع را نگهبانی نموده و خدمت بنی اسرائیل را اجرا کرده کارهای مسکن را بجا آورند. و لیوی زادگان را به هارون و پسرانش بده. آنها از جانب بنی اسرائیل به طور قطعی به او داده شده اند. ولی هارون و پسرانش را برگمار تا که کهانت خود را رعایت کنند و بیگانه اگر نزدیک آید کشته خواهد شد. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و اینک من لیوی زادگان را از میان بنی اسرائیل در عوض همه نخوزادگان رحم کشا گرفتم و لیوی زادگان از آن منند. زیرا که هر نخوزاده از آن من است. در روزی که من همه نخوزادگان زمین مصر را ضربه زدم، همه نخوزادگان اسرائیل را از آدمان تا چارپایان برای خود تقدیس نمودم و آنها از آن منند. من خداوند هستم. و خداوند در بیابان سینا به موسی سخن رانده گفت: بنی لیوی را بر حسب خاندان و قبیله هاشان در شمار آور. هر مردینه را از 1 ماهه و بالاتر در شمار آور. و موسی آنها را از روی گفته خداوند چنان که امر فرموده شد در شمار آورد. و اینهایند پسران لیوی بر حسب نامهاشان: جرشون و کاهات و مراری. و این است نامهای بنی جرشون بر حسب قبیله هاشان: لیبنی و شمعی. و بنی کاهات بر حسب قبیله هاشان: امرام و یسحار، هبرون و اوزیئیل. و بنی مراری بر حسب قبیله هاشان: محلی و موشی. همین هایند خانواده های لیوی بر حسب اولادشان. از جرشون قبیله لیبنی و قبیله شمعی. همین هایند قبیله های جرشونیان. در شمار آورده شدگان آنها موافق عدد تمام مردینه از 1 ماهه و بالاتر. در شمار آورده شدگان آنها 7500 نفرند. قبیله های جرشونیان باید در عقب مسکن به طرف غربی خیمه زنند. و رئیس خاندان جرشونیان الیاساف ابن لایل است. و به نگهبانی بنی جرشون در خیمه جامع اینها سپرده می شود: مسکن و خیمه، بالاپوش آن و پرده درآمدگاه خیمه جامع. و پرده های صحن و پرده درآمدگاه صحنی که گرداگرد مسکن و قربانگاه است و طناب هایی که آن برای هر خدمتش دارد. و از کهات قبیله امرام و قبیله یسحار و قبیله هبرون و قبیله اوزیئیل.
همینهایند قبیله های کهاتیان. موافق عدد تمام مردینه از یک ماه و بالاتر 8600 نفرند که نگهبانی کالای قدس را باید اجرا کنند. قبیله های بنی قحات باید به طرف جنوبی مسکن خیمه زنند و رئیس خاندان قبیله های کهاتیان الیصافان ابن اوزیل است و نگهبانی آنها بر این چیزهاست: صندوق و میز و چراغدان و قربانگاه ها و کالای مقدسی که خدمت را به واسطه آن به جا می آورند و پرده و هر آنچه به آن تعلق دارد. و رئیسان لیویزادگان العازار ابن هارون کاهن است. اجرا کنندگان نگهبانی کالای قدس تحت نظارت او خواهند بود. از مراری قبیله محلی و قبیله موشی، همینهایند قبیله های مراریان و در شمار آورده شدگان آنها موافق عدد تمام مردینه از یک ماه و بالاتر 6200 نفرند. و رئیس خاندان قبیله های مراریان سورییل ابن ابی حائیل است. آنها باید به طرف شمالی مسکن خیمه زنند. و وظیفه نگهبانی بنی مراری بر این چیزهاست: تخته های مسکن و غلقه هایش و ستون هایش و پایه هایش و تمام کالایش و تمام خدمتش و ستون های گرداگرد صحن و پایه هاشان و میخ هاشان و تناب هاشان و پیش مسکن از جانب آفتاب برا، یعنی پیش خیمه جامع از طرف شرق، باید موسی و هارون و پسرانش خیمه زنند که آنها وظیفه نگهبانی قدس و نگهبانی بنی اسرائیل را اجرا میکنند و شخص بیگانه که به آن نزدیک آید کشته خواهد شد. همه در شمار آورده شدگان لیویزادگان که موسی و هارون موافق امر خداوند بر حسب قبیله های آنها در شمار آوردند، تمام مردینه آنها از یک ماه و بالاتر 22000 نفر بودند. و خداوند به موسی گفت: همه نخوزادگان مردینه بنی اسرائیل را از یک ماه و بالاتر در شمار آور و عدد نامهاشان را مقرر نما. و لیوی زادگان را برای من که خداوند هستم در عوض همه نخوزادگان بنی اسرائیل بگیر و چارپایان لیوی زادگان را در عوض همه نخوزادگان چارپایان بنی اسرائیل. و موسی چنان که خداوند به او امر فرمود همه نخوزادگان بنی اسرائیل را در شمار آورد و همه نخوزادگان مردینه موافق عدد نامها از یک ماه و بالاتر که در شمار آورده شدند 22273 نفر بودند. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: لیوی زادگان را در عوض همه نخوزادگان بنی اسرائیل بگیر و چارپایان لیوی زادگان را در عوض چارپایان آنها و لیوی زادگان از آن من خواهند بود. من خداوند هستم. و در خصوص فدیه 273 نفر نخوزادگان بنی اسرائیل که نظر به لیوی زادگان برزیادند، 5 سیقلی برای هر سری بگیر. آن را با سیقل مقدس که هر سیقل 20 جیرا باشد بگیر. و این نقره را که فدیه عدد برزیاد آنهاست به هارون و پسرانش بده. و موسی نقره فدیه را برای آنهایی که از عدد عوض کرده لیویزادگان برزیاد بودند گرفت. از نخوزادگان بنی اسرائیل نقره را گرفت: 1365 سیقل با سیقل مقدس. و موسی نقره فدیه را موافق گفته خداوند چنان که خداوند به موسی امر فرموده بود به هارون و پسرانش داد. کتاب عددها باب 4. دستورات درباره لیویزادگان، سرشماری آنها. و خداوند به موسی و هارون سخن رانده گفت:
بنی قحات را از میان بنی لیوی بر حسب قبیله ها و خاندان های آنها در شمار آورد. از 30 ساله و بالاتر و تا 50 ساله همه آنهایی را که قابل خدمتند تا که در خیمه جامع کار کنند. کار بنی قحات در خیمه جامع قدس قدس هاست و هنگامی که کوچ کردن اردو لازم شود، هارون و پسرانش داخل شده پرده پوشنده را فرود می آورند و صندوق شهادت را با آن می پوشانند و بالاپوش از پوست توس بر آن می گذارند و از بالایش چادری که کاملا لاجوردی است پهن می کنند و دستکهایش را می گذرانند و بر میز نان تقدیم چادری لاجوردی پهن می کنند و طبقها و قاشقها و کاسه ها و دولچه های ریختنی را بر آن می گذارند و نان دائمی باید بر آن باشد و بر آنها چادر قرمزی پهن می کنند و آن را با بالاپوش از پوست توس می پوشانند و دستکهایش را می گذرانند و چادری لاجوردی گرفته چراغدان و چراغهایش و انبورهایش و مجمرهایش و تمام کالای روغنش را که با آنها خدمت آن را به جا می آورند می پوشانند و آن و تمام کالایش را در بالاپوش از پوست توس می گذارند و بر چوب دسته می آویزند و بر قربانگاه طلا چادری لاجوردی پهن می کنند و آن را با بالاپوش از پوست توس می پوشانند و دستکهایش را می گذرانند و تمام کالای خدمت را که با آنها در قدس خدمت می کنند گرفته در چادری لاجوردی می گذارند و آنها را با بالاپوش از پوست توس می پوشانند و بر چوب دسته می آویزند و قربانگاه را از خاکستر تازه کرده چادر ارغوانی بر آن پهن می کنند و تمام کالای آن را که با آنها خدمت آن را به جا می آورند، مجمرها، چنگالها، خاکاندازها و کاسه ها، یعنی تمام کالای قربانگاه را بر آن می گذارند و بالاپوش از پوست توس بر آن پهن می کنند و دستکهایش را می گذرانند. و چون هارون و پسرانش در وقت کوچ کردن اردو پوشانیدن قدس و تمام کالای قدس را به انجام رسانند، پس از آن بنی قحات برای برداشتن می آیند، ولی نباید به قدس دست رسانند وگرنه خواهند مرد. همین است باری که باید بنی قحات در خیمه جامع بردارند. واجبات العازار و تحت نظارت العازار ابن هارون کاهن اینها خواهند بود: روغن برای روشنایی و بخور معطر و هدیه آردی دائمی و روغن تدهین، نظارت بر تمام مسکن و بر هر چی در آن است، یعنی بر قدس و بر کالای آن. و خداوند به موسی و هارون سخن رانده گفت: سبط قبیله های قحاتیان را از میان لیویزادگان محو نکنید، بلکه با آنها چنین رفتار نمایید تا که در وقت نزدیک آمدنشان و قدس قدس ها آنها زنده مانند و نمیرند. بگذار هارون و پسرانش آمده هر یکی را به خدمتش و نزد بارش بمانند، ولی آنها برای دیدن آنکه قدس را چگونه می پوشانند نباید بیایند وگرنه خواهند مرد. واجبات بنی جرشون. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: بنی جرشون را نیز بر حسب خاندانها و قبیله های آنها در شمار آور. از 30 ساله و بالاتر تا 50 ساله آنها را در شمار آور، یعنی آنهایی را که قابل خدمتند تا که در خیمه جامع کار کنند. این از کار قبیله های جرشونیان در خدمتگزاری و بارکشانی. آنها باید این چیزها را بردارند: پرده های مسکن و خیمه جامع، بالاپوش آن و بالاپوش از پوست توس که بر آن از بالا می باشد و پرده درآمدگاه خیمه جامع و پرده های صحن و پرده درآمدگاه دروازه صحن که گرداگرد مسکن و قربانگاه است
و طناب‌های آنها و تمام کالای خدمت آنها و هر کاری را که با این چیزها کردن لازم است آنها باید بکنند. تمام خدمت بنی جرشون در هر بارکشانی آنها و در هر کاری آنها باید با فرمان هارون و پسرانش به جا آورده شود و نگهبانی هر باری را که آنها میکشانند به ذمه آنها بگذارید. همین از خدمت قبیله های بنی جرشون در خیمه جامع و نظارت آنها در دست ایتامار ابن هارون کاهن است. واجبات بنی مراری. بنی مراری را بر حسب قبیله ها و خاندان آنها در شمار آورد. از 30 ساله و بالاتر تا 50 ساله همه آنهایی را که قابل خدمتند تا که خدمت خیمه جامع را اجرا کنند در شمار آورد. و این است وظیفه بارکشانی آنها در تمام خدمتشان در خیمه جامع، تخته های مسکن و غلقه هایش و ستونهایش و پایه هایش و ستونهای گرداگرد صحن و پایه هایشان و میخهاشان و طنابهاشان با تمام کالایشان و تمام خدمتشان و کالایی را که آنها باید بردارند نام به نام در شمار آورید. همین از کار قبیله های بنی مراری در تمام خدمتشان در خیمه جامع زیر دست ایتامار ابن هارون کاهن و موسی و هارون و رئیسان جماعت بنی قهات را بر حسب قبیله ها و خاندان های آنها در شمار آوردند. از 30 ساله و بالاتر تا 50 ساله همه آنهایی را که قابل خدمتند تا که در خیمه جامع کار کنند و در شمار آورده شدگان آنها بر حسب قبیله های آنها 2750 نفر بودند. همین هایند در شمار آورده شدگان قبیله های قهاتیان، همه آنهایی که در خیمه جامع کار میکردند که آنها را موسی و هارون موافق امری که خداوند به واسطه موسی فرموده بود در شمار آوردند. و در شمار آورده شدگان بنی جرشون بر حسب قبیله ها و خاندان های آنها از 30 ساله و بالاتر تا 50 ساله همه آنهایی که قابل خدمتند تا که در خیمه جامع کار کنند و در شمار آورده شدگان آنها بر حسب قبیله ها و خاندان های آنها 2630 نفر بودند. همین هایند در شمار آورده شدگان قبیله های بنی جرشون، همه آنهایی که در خیمه جامع کار میکردند که آنها را موسی و هارون موافق امر خداوند در شمار آوردند. و در شمار آورده شدگان قبیله های بنی مراری بر حسب قبیله ها و خاندان های آنها از 30 ساله و بالاتر تا 50 ساله همه آنهایی که قابل خدمتند تا که در خیمه جامع کار کنند و در شمار آورده شدگان آنها بر حسب قبیله های آنها 3200 نفر بودند. همین هایند در شمار آورده شدگان قبیله های بنی مراری که آنها را موسی و هارون موافق امر خداوند که به واسطه موسی فرموده شده بود در شمار آوردند. همه در شمار آورده شدگانی که موسی و هارون و رئیسان اسرائیل از لیوی زادگان بر حسب قبیله ها و خاندان های آنها در شمار آوردند، از 30 ساله و بالاتر تا 50 ساله همه آنهایی که قابل خدمتند تا که کار خدمت رسانی و کار بارکشانی را در خیمه جامع اجرا کنند و همه در شمار آورده شدگان آنها 8580 نفر بودند. بر طبق امر خداوند به واسطه موسی هر یکی از آنها به خدمت رسانی و بارکشانی خود تعیین نموده و در شمار آورده شدند چنان که خداوند به موسی امر فرموده بود. کتاب عددها باب 5. خارج کردن هر ناپاکی، هدیه های رشک. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و بنی اسرائیل امر فرما که هر مخوی و هر کسی جریاندار و هر کسی از مرده نجس شده را از اردوگاه خارج کنند، خواه مرد باشد خواه زن،
خارج کنید. آنها را به بیرون اردوگاه خارج کنید تا که اردوگاه های خود را که من در میان آنها ساکن هستم نجس نگردانند. و بنی اسرائیل چنین کردند و آنها را به بیرون اردوگاه خارج کردند چنان که خداوند به موسی سخن رانده بود. بنی اسرائیل آنچنان کردند. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و بنی اسرائیل بگو اگر مرد یا زن یگان گناه آدمیزاد را به عمل آورده در حق خداوند خیانت کند و آن شخص گناهکار شود، بگذار گناهی را که وی به عمل آورده است اعتراف نماید و آنچه را که در آن گناهکار شده است پوره برگرداند و 5 قیمت آن را بر آن علاوه نموده و کسی که در حقش گناه کرده است بدهد. و اگر آن کس وارث نداشته باشد تا که تلافی گناه به وی داده شود، در آن صورت تلافی گناه که برای خداوند داده می شود از آن کاهن خواهد بود، به ضمن قوچخار کفارت که به واسطه آن او ورا کفارت می نماید. و هر هدیه از همه وقفهای بنی اسرائیل که نزد کاهن می آورند از آن او خواهد بود و وقفهای هر کس از آن خودش خواهد بود. آنچه کسی به کاهن می دهد از آن او خواهد بود. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: به بنی اسرائیل سخن رانده به آنها بگو زنی کسی اگر گمراه شده به او خیانت کند و مرد با وی خوابیده نطفه ریزد و این از چشم شوهرش پنهان ماند و وی نهانی نجس گردد و شاهد به ضد وی نباشد و وی دستگیر نشود و روح رشک بر او غالب آمده او از زنش رشک برد در صورتی که وی نجس گردیده است یا که روح رشک بر او غالب آمده او از زنش رشک برد و حالان که وی نجس نگردیده است، بگذار آن شوهر زنی خود را نزد کاهن آورد و برای وی عشر ایفه آرد جو را هدیه بیارد، لیکن روغن بر آن نریزد ولی بونا بر آن نماند، زیرا که آن هدیه رشک هدیه یادگاری می باشد که گناه را خاطررسان می نماید. و کاهن ورا نزدیک آورده به حضور خداوند می ایستاند و کاهن در ظرف سفالین آب مقدس می گیرد و کاهن از خاکی که بر فرش مسکن است گرفته در آب می اندازد و کاهن زن را به حضور خداوند می ایستاند و موی سر زن را واز می کند و هدیه یادگاری را که هدیه رشک است بر کفهای دست وی می گذارد و در دست کاهن آب تلخ لعنت آور خواهد بود و کاهن ورا قسم می دهد و به زن می گوید: اگر مرد با تو نخوابیده باشد و اگر هنگام شوهرداری خود با گمراهی نجس نشده باشی، از این آب تلخ لعنت آور آسیب نخواهی دید. ولی اگر هنگام شوهرداری خود با گمراهی نجس شده باشی و مرد غیر از شوهرت با تو همخواب گردیده باشد، آنگاه کاهن زن را قسم لعنت می دهد و کاهن به زن می گوید: بگذار خداوند تو را در میان قوم تو به لعنت و قسم گرفتار کند و طوری که خداوند رانت را لاغر و شکمت را آماسدار گرداند و بگذار همین آب لعنت آور به امعایت داخل شود تا که شکمت بیاماسد و رانت لاغر گردد. و زن می گوید: آمین، آمین. و کاهن این لعنت ها را بر تومار می نویسد و در آب تلخ شسته می رواند و آن آب تلخ لعنت آور را به زن می نوشاند و آن آب لعنت آور در وی داخل شده تلخ می گردد. و کاهن هدیه رشک را از دست زن می گیرد و این هدیه را به حضور خداوند می جنباند و آن را نزد قربانگاه می آورد. و کاهن از این هدیه حصه یادگاری آن را با مشتش گرفته بر قربانگاه می سوزاند و ثانی آن آب را به زن می نوشاند. و هنگامی که آب را به وی بینوشاند، اگر وی نجس گردیده و شوهرش خیانت کرده باشد،
آن آب لعنت آور در وی داخل شده تلخ می گردد و شکم وی می آماسد و ران وی لاغر می شود و این زن در میان قوم خود ملعون می گردد. و اگر آن زن نجس نشده پاک باشد و وی آسیب نمی رسد و وی حامله شده ذریات می بیند. این است شریعت رشک وقتی که زن به شوهرش خیانت کرده نجس می شود. یا وقتی که بر مرد روح رشک غالب آمده از زنش رشک می برد، آنگاه بگذار او زن را به حضور خداوند ایستاند تا که کاهن تمام این شریعت را با وی به عمل آورد و آن مرد از گناه فارغ می شود و آن زن برای گناه خود جزا می یابد. کتاب عددها باب 6 درباره نذیران. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: به بنی اسرائیل سخن رانده به آنها بگو: اگر مرد یا زن نذری نذیری کند تا که نذیری خداوند باشد، وی باید از شراب و عرق پرهیز نماید، سیرکای شراب و سیرکای عرق را ننوشد و هیچ شربت انگور را ننوشد و انگوری تر یا خشک نخورد. تمام ایام نذیری خود از هر چیزی که از انگور از دانکش گرفته تا پوستش تیار کرده می شود نباید بخورد. تمام ایام نذر نذیری وی پاک و بر سری وی نباید برسد تا تمام شدن ایامی که خود را نذیر خداوند گردانیده است وی مقدس بوده موی سرش را باید کلان کند. تمام ایامی که وی نذیر خداوند است نباید به جسد مرده نزدیک آید. برای پدرش و مادرش، برادرش و خواهرش، حتی برای آنها نیز وقتی که بمیرند وی نباید نجس شود، زیرا که علامت نذیری خدای وی بر سری وی است. تمام ایام نذیری خود وی برای خداوند مقدس است. و اگر کسی نزد وی بناگاه یک باره بمیرد و موی سری نذیری و را نجس گرداند، وی باید سری خود را در روز پاک شدن خود بتراشد، در روز هفتم باید آن را بتراشد و در روز هشتم باید 2 فاخته یا 2 چوجه کبوتر نزد کاهن به در خیمه جامع بیارد و کاهن یکی را برای قربانی گناه و دیگری را برای قربانی سوختنی تقدیم نموده و را برای گناهش که از جسد مرده نجس شده است کفارت می نماید و سری و را در آن روز تقدیس می کند. و ایام نذیری خود را وی از نو به خداوند نذر می نماید و بره 1 ساله برای قربانی جرم می آورد، ولی روزهای پیشینه باطل می شود، زیرا که نذیری وی نجس گردیده است. و این از شریعت درباره نذیر. وقتی که ایام نذیری او انجام یابد، او را نزد درآمدگاه خیمه جامع می آورند و او قربانی خود را برای خداوند تقدیم می نماید. 1 بره نر 1 ساله بی عیب برای قربانی سوختنی، 1 بره ماده 1 ساله بی عیب برای قربانی گناه و 1 پشخار بی عیب برای قربانی سلامتی و 1 سبد نان فطیر، قرص‌های آرد مهین با روغن آمیخته شده و نانچه های تنک روغن مالیده شده و هدیه آردی آنها و هدیه ریختنی آنها. و کاهن آنها را به حضور خداوند نزدیک آورده قربانی گناه او و قربانی سوختنی او را تقدیم می نماید و قشقار را با سبد نان فطیر همچون قربانی سلامتی برای خداوند تقدیم می نماید. و کاهن هدیه آردی او و هدیه ریختنی او را تقدیم می نماید و آن نذیر سری نذیری خود را نزد درآمدگاه خیمه جامع می تراشد و موی سری نذیری خود را گرفته بر آتشی که زیر قربانی سلامتی می باشد می گذارد و کاهن 1 ساق پیش پخته شده قشقار را با 1 قرص فطیر
و با یک نانچه تونیک فطیر از سبد گرفته بر کفهای دست نظیر بعد از تراشیدن موی سر نظر وی می گذارد. و کاهن آنها را همچون انعام جنبانیدنی به حضور خداوند می جنباند. این برای کاهن به ضم سینه جنبانیدنی و ساق پیشکش مقدس است. بعد از این نظیر می تواند شراب نوشد. همین است شریعت درباره نظیری که نظر نموده است و درباره قربانی که او باید برای نظیری خود به خداوند تقدیم کند. به ضم آنچه برای دارایی او دسترس است. موافق نظری که کرده است او باید همان طور به ضم شریعت نظیری خود به عمل آورد. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: به هارون و پسرانش سخن رانده بگو: بنی اسرائیل را چنین برکت داده به آنها بگوید: بگذار خداوند تو را برکت دهد و تو را نگهبانی نماید. بگذار خداوند با روی خود بر تو پرتو افکند و تو را مرحمت نماید. بگذار خداوند روی خود را سوی تو نگراند و سلامتی به تو بخشد. بگذار اسم مرا بر بنی اسرائیل بخواند و من آنها را برکت خواهم داد. کتاب عددها باب 7. انعام‌های رئیسان، تقدیس مسکن. و در روزی که موسی برپا کردن مسکن را به انجام رسانید و آن را تدهین نمود و آن را با تمام کالایش و قربانگاه را با تمام کالایش تقدیس نمود و آنها را تدهین و تقدیس نمود. رئیسان اسرائیل، سرداران خانواده هاشان، همانهایی که رئیسان سبطها بوده، بر سر آنهای می ایستادند که در شمار آورده شده بودند، نزدیک آمدند. و قربانی خود را به حضور خداوند تقدیم کردند. 6 عرابه بالا پوشیده و 12 برزگاو، یعنی یک عرابه برای 2 رئیس و یک برزگاو برای هر یکی، و آنها را به حضور خداوند نزدیک آوردند. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: از آنها بگیر تا که برای اجرای خدمت خیمه جامع کار فرموده شود و آنها را به لیوی زادگان به هر یک موافق خدمتش بسپار. و موسی عرابه ها و برزگاو ها را گرفت و آنها را به لیوی زادگان سپرد. 2 عرابه و 4 برزگاو را به بنی جرشون موافق خدمتشان سپرد. و 4 عرابه و 8 برزگاو را به بنی مراری موافق خدمتشان زیر نظارت ایتامار ابن هارون کاهن سپرد. ولی به بنی قحات چیزی نسپرد، زیرا که خدمت داخل قدس به ذمه آنها گذاشته شده بود و آنها بارها را بر کتف خود می برداشتند. و رئیسان قربانی های تقدیس قربانگاه را در روز تدهین نمودن آن تقدیم کردند و رئیسان قربانی خود را پیش قربانگاه تقدیم کردند. و خداوند به موسی گفت: بگذار هر رئیس یک روز قربانی خود را برای تقدیس قربانگاه تقدیم کند. و در روز یکم نحشون ابن امیناداب از سبط یهودا قربانی خود را تقدیم نمود. و قربانی او عبارت از اینها بود: 1 طبق نقره وزنش 130 سیقل، 1 کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، 1 قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، 1 نرگاو جوان، 1 قشقار، 1 بره نر 1 ساله برای قربانی سوختنی، 1 نربوز برای قربانی گناه. و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قشقار، 5 نربوز، 5 بره نر 1 ساله. اینها قربانی نحشون ابن امیناداب بود. در روز دوم نتنئیل ابن سوار رئیس ایساکار تقدیم نمود.
وی قربانی خود را تقدیم نمود که عبارت از اینها بود: یک طبق نقره وزنش 130 سیقل، یک کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، یک قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، یک نرگاو جوان، یک قشقار، یک بره نر یک ساله برای قربانی سوختنی، یک نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قشقار، 5 نربوز، 5 بره نر یک ساله. اینها قربانی نتنئیل ابن سوار بود. در روز سیوم الیاب ابن حلون رئیس بنی زبولون، قربانی او یک طبق نقره وزنش 130 سیقل، یک کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، یک قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، یک نرگاو جوان، یک قشقار، یک بره نر یک ساله برای قربانی سوختنی، یک نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قشقار، 5 نربوز، 5 بره نر یک ساله. اینها قربانی الیاب ابن حلون بود. در روز چهارم الیسور ابن شدیور رئیس بنی روبن، قربانی او یک طبق نقره وزنش 130 سیقل، یک کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، یک قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، یک نرگاو جوان، یک قشقار، یک بره نر یک ساله برای قربانی سوختنی، یک نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قشقار، 5 نربوز، 5 بره نر یک ساله. اینها قربانی الیسور ابن شدیور بود. در روز پنجم شلومیل ابن سوری شدای رئیس بنی شمعون، قربانی او یک طبق نقره وزنش 130 سیقل، یک کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، یک قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، یک نرگاو جوان، یک قشقار، یک بره نر یک ساله برای قربانی سوختنی، یک نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قشقار، 5 نربوز، 5 بره نر یک ساله. اینها قربانی شلومیل ابن سوری شدایی بود. در روز ششم الیاساف ابن دویل رئیس بنی جاد، قربانی او یک طبق نقره وزنش 130 سیقل، یک کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، یک قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، یک نرگاو جوان، یک قشقار، یک بره نر یک ساله برای قربانی سوختنی، یک نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قشقار، 5 نربوز، 5 بره نر یک ساله. اینها قربانی الیاساف ابن دویل بود. در روز هفتم الیشاما ابن امیهود رئیس بنی افرایم، قربانی او یک طبق نقره وزنش 130 سیقل، یک کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، یک قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، یک نرگاو جوان، یک قشقار، یک بره نر یک ساله برای قربانی سوختنی، یک نربوز برای قربانی گناه
و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 خوشخوار، 5 نربوز، 5 بره نر یک ساله. اینها قربانی الیشاما ابن عمیهود بود. در روز هشتم جملیل ابن پداحسور رئیس بنی منشه، قربانی او 1 طبق نقره وزنش 130 سیقل، 1 کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، 1 قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، 1 نرگاو جوان، 1 قوشخوار، 1 بره نر 1 ساله برای قربانی سوختنی، 1 نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قوشخوار، 5 نربوز، 5 بره نر 1 ساله. اینها قربانی جملیل ابن پداحسور بود. در روز نهم عبیدان ابن جدعونی رئیس بنی بنیامین، قربانی او 1 طبق نقره وزنش 130 سیقل، 1 کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، 1 قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، 1 نرگاو جوان، 1 قوشخوار، 1 بره نر 1 ساله برای قربانی سوختنی، 1 نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قوشخوار، 5 نربوز، 5 بره نر 1 ساله. اینها قربانی عبیدان ابن جدعونی بود. در روز دهم اهیعازر ابن عمیشدای رئیس بنی دان، قربانی او 1 طبق نقره وزنش 130 سیقل، 1 کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، 1 قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، 1 نرگاو جوان، 1 قوشخوار، 1 بره نر 1 ساله برای قربانی سوختنی، 1 نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قوشخوار، 5 نربوز، 5 بره نر 1 ساله. اینها قربانی اهیعازر ابن عمیشدای بود. در روز 11 فجیل ابن آکران رئیس بنی آشر، قربانی او 1 طبق نقره وزنش 130 سیقل، 1 کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، 1 قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، 1 نرگاو جوان، 1 قوشخوار، 1 بره نر 1 ساله برای قربانی سوختنی، 1 نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قوشخوار، 5 نربوز، 5 بره نر 1 ساله. اینها قربانی فجیل ابن آکران بود. در روز 12 اهیره ابن اینان رئیس بنی نفتالی، قربانی او 1 طبق نقره وزنش 130 سیقل، 1 کاسه نقره وزنش 70 سیقل با سیقل مقدس، هر دویش پر از آرد مهین آمیخته با روغن برای هدیه آردی، 1 قاشق طلا وزنش 10 سیقل پر از بخور، 1 نرگاو جوان، 1 قوشخوار، 1 بره نر 1 ساله برای قربانی سوختنی، 1 نربوز برای قربانی گناه و برای ذبح سلامتی 2 نرگاو، 5 قوشخوار، 5 نربوز، 5 بره نر 1 ساله. اینها قربانی اهیره ابن اینان بود. اینها بود هدیه و قربانی های تقدیس قربانگاه در روز تدهین کردن آن از جانب رئیسان اسرائیل. 12 طبق نقره، 12 کاسه نقره، 12 قاشق طلا. 130 سیقل نقره در هر طبق بود و 70 سیقل در هر کاسه. تمام نقره این کالا 2400 سیقل با سیقل مقدس بود.
12 قاشق طلای پر از بخور، وزن هر کدامش 10 سیقل با سیقل مقدس. تمام طلای قاشق‌ها 120 سیقل بود. جمع چارپایان برای قربانی سوختنی: 12 نرگاوی جوان، 12 قوشخوار، 12 بره نر یک ساله با هدیه آردی آنها و 12 نربوز برای قربانی گناه. و جمع چارپایان برای ذبح سلامتی: 24 نرگاو، 60 قوشخوار، 60 نربوز، 60 بره نر یک ساله. این بود تقدیس قربانگاه بعد از تدهین آن. و هنگامی که موسی به خیمه جامع درآمد تا که با او سخن راند، آوازی را شنید که از بالای سرپوشی که بر صندوق شهادت بود از میان دو کروبی به وی سخن می‌راند و او به وی سخن می‌راند. کتاب عددها باب 8 درباره چراغدانها و چراغ‌ها. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: به هارون سخن رانده به وی بگو وقتی که چراغ‌ها را در می‌گیرانی، بگذار این 7 چراغ به طرف پیش چراغدان روشنایی دهد. و هارون چنین کرد، به طرف پیش چراغدان چراغ‌های آن را درگیرانید، چنان که خداوند به موسی امر فرموده بود. و این است ساخت چراغدان: طلای یک لخت مضروب، پایش تا گلهایش یک لخت مضروب. موافق نمونه‌ای که خداوند به موسی نشان داده بود، او چراغدان را همین طور ساخت. تطهیر لیوی زادگان. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: لیوی زادگان را از میان بنی اسرائیل بگیر و آنها را تطهیر نما. و برای تطهیرشان به آنها چنین عمل نما: آب تطهیر گناه را بر آنها بپاش و بگذار آنها تمام بدن خود را با پاکو بتراشند و لباسهای خود را بشویند و پاک خواهند شد. و نرگاو جوانی را با هدیه آردی آن که آردی مهین آمیخته با روغن باشد بگیرند و تو نرگاو جوانی دویم را برای قربانی گناه بگیر. و لیوی زادگان را نزد خیمه جامع بیار و تمام جماعت بنی اسرائیل را جمع نما. و لیوی زادگان را به حضور خداوند نزدیک آور و بگذار بنی اسرائیل دستهای خود را بر لیوی زادگان بمانند. و بگذار هارون لیوی زادگان را به حضور خداوند از جانب بنی اسرائیل همچون انعام جنبانیدنی و جنبش آورد تا که آنها برای اجرای خدمت خداوند تقدیس یابند. و بگذار لیوی زادگان دستهای خود را بر سر نرگاوان بمانند و تو یکی را همچون قربانی گناه و دیگری را همچون قربانی سوختنی به خداوند برای کفارت لیوی زادگان تقدیم نما. و لیوی زادگان را پیش هارون و پسرانش استانیده، آنها را همچون انعام جنبانیدنی برای خداوند و جنبش آور. و لیوی زادگان را از میان بنی اسرائیل جدا نما و لیوی زادگان از آن من خواهند بود. و بعد از این لیوی زادگان برای اجرای خدمت خیمه جامع خواهند آمد و تو آنها را تطهیر نما و آنها را همچون انعام جنبانیدنی به جنبش آور. زیرا که آنها از میان بنی اسرائیل کاملا به من داده شدند. در عوض هر رحم کشا، یعنی هر نخوزاده از بنی اسرائیل، من آنها را برای خود گرفتم. زیرا که هر نخوزاده بنی اسرائیل از آدمان تا چارپایان از آن من است. در روزی که من هر نخوزاده را در زمین مصر ضربه زدم، اینها را برای خود تقدیس نمودم. و لیوی زادگان را در عوض همه نخوزادگان بنی اسرائیل گرفتم. و لیوی زادگان را از میان بنی اسرائیل داده و هارون و پسرانش تابع کردم تا که خدمت بنی اسرائیل را در خیمه جامع بجا آورند و بنی اسرائیل را کفارت نمایند و هنگامی که بنی اسرائیل به قدس نزدیک آیند، آسیب به بنی اسرائیل نرسد. و موسی و هارون
و تمام جماعت بنی اسرائیل به لیوی زادگان چنین عمل کردند. موافق هر آنچه خداوند به موسی درباره لیوی زادگان امر فرموده بود، بنی اسرائیل با آنها همان طور عمل کردند. و لیوی زادگان با آبی تطهیر گناه پاک شدند و لباسهای خود را شستند و هارون آنها را همچون انعام جنبانیدنی به حضور خداوند به جنبش آورد و هارون آنها را برای پاک شدنشان کفارت نمود. و بعد از این لیوی زادگان در آمدند تا که خدمت خود را در خیمه جامع پیش هارون و پسرانش بجا آورند. چنانکه خداوند به موسی درباره لیوی زادگان امر فرموده بود، آنچنان به آنها عمل کردند. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: این است دستور درباره لیوی زادگان. از سن 25 ساله و بالاتر آنها باید به خدمت داخل شوند تا که کارهای خیمه جامع را بجا آورند. و از سن 50 سالگی از خدمت فارغ شده دیگر کار نکنند. ولی به برادران خود در خیمه جامع برای نوبتداری کمک رسانند، اما کار نکنند. و لیوی زادگان آید به اجرای وظیفه هاشان چنین عمل نما. کتاب عددها باب 9. دستورات درباره فسح. و خداوند به موسی در بیابان سینا در سال دوم از مصر بیرون آمدنشان در ماه یکم سخن رانده گفت: بگذار بنی اسرائیل فسح را در مهلت آن بجا آورند. در روز 14 همین ماه شامگاه آن را در مهلتش بجا آورید. موافق تمام فرایضش و تمام احکامش آن را به عمل آورید. و موسی به بنی اسرائیل گفت که فسح را بجا آورند. و فسح را در ماه یکم در روز 14 ماه شامگاه در بیابان سینا بجا آوردند. موافق هر آنچه خداوند به موسی امر فرموده بود، بنی اسرائیل همان طور عمل کردند. ولی آدمانی بودند که به جسد مرده رسیده نجس شده بودند و فسح را در آن روز نمی توانستند بجا آورند. و آنها در آن روز نزد موسی و هارون آمدند و آن آدمان به او گفتند: ما به جسد مرده رسیده نجس شده ایم. پس چرا ما محروم از آن باشیم که قربانی خداوند را در مهلتش در میان بنی اسرائیل تقدیم نماییم؟ و موسی به آنها گفت: ایستید تا بشنوم که خداوند درباره شما چه امر می‌فرماید. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: به بنی اسرائیل سخن رانده بگو: هر که از شما یا از نسل‌های شما به جسد مرده رسیده نجس شده باشد یا در سفری دور باشد، باید وی نیز فسح خداوند را بجا آورد. بگذار در ماه دوم در روز 14 شامگاه آن را بجا آورند. با فطیر و با سبزه تلخ آن را بخورند. چیزی از آن تا صبح باقی نگذارند و استخوان‌هایش را نشکنند. موافق تمام فرایض فسح آن را بجا آورند. ولیکن کسی که پاک باشد و در سفر نباشد و از اجرای فسح گردن تابد، آن کس از میان قوم خود محو خواهد شد، زیرا که قربانی خداوند را در مهلتش تقدیم نکرده است. آن کس برای گناه خود جزا خواهد یافت. و اگر غریب در میان شما ساکن شود، وی باید نیز فسح خداوند را بجا آورد. موافق فریضه فسح و دستور آن عمل نماید. برای شما یک فریضه خواهد بود، هم برای غریب و هم برای توبجایی. درباره ابری که مسکن را می پوشانید. و در روزی که مسکن برپا شد، ابر مسکن را که خیمه شهادت بود پوشانید و از شام تا صبح بر مسکن چیزی مثل ظهور آتش نمایان بود. همیشه چنین بود. ابر روزانه آن را می پوشانید و شبانه ظهور آتش. و هر وقتی که ابر از خیمه بلند می شد، از پی آن بنی اسرائیل کوچ می کردند و در مکانی که ابر توقف می نمود،
آنجا بنی اسرائیل اردو می زدند. با هدایت خداوند بنی اسرائیل کوچ می کردند و با هدایت خداوند اردو می زدند. در همه روزهایی که ابر بر مسکن توقف می نمود، آنها در اردوگاه می ماندند. و اگر ابر روزهای بسیار بر مسکن توقف می کرد، بنی اسرائیل این دستور خداوند را پیروی نموده کوچ نمی کردند. و بعضاً ابر یک چند روز بر مسکن می ایستاد، آنها با هدایت خداوند در اردوگاه می ماندند و با هدایت خداوند کوچ می کردند. و بعضاً ابر از شام تا صبح می ایستاد و صبحدم ابر بلند می شد، آن وقت آنها نیز کوچ می کردند. یا که ابر یک شبانه روز توقف نموده بعد بلند می شد، آنها نیز کوچ می کردند. یا که ابر اگر 2 روز یا 1 ماه یا 1 سال بر مسکن توقف نموده بر آن می ماند، بنی اسرائیل نیز در اردوگاه مانده کوچ نمی کردند و هنگامی که آن بلند می شد آنها کوچ می کردند. با هدایت خداوند اردو می زدند و با هدایت خداوند کوچ می کردند و دستور خداوند را موافق آنچه خداوند و واسطه موسی امر فرموده بود پیروی می کردند. کتاب عددها باب 10 در باره کرنی‌های نخره. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: برای خود 2 کرنه نخره بساز، آنها را یک لخت مزروع بساز تا که به تو برای دعوت کردن جماعت و برای کوچانیدن اردوها خدمت کنند. و هنگامی که هر 2 را بنوازند، تمام جماعت نزد تو به در خیمه جامع جمع خواهند شد. و اگر یکی را بنوازند، رئیسان سرداران سبطهای اسرائیل نزد تو جمع خواهند شد. و هنگامی که با صدای دور و دراز بنوازید، اردوهایی که به طرف شرق می باشند کوچ خواهند کرد. و هنگامی که دفعه دوم با صدای دور و دراز بنوازید، اردوهایی که به طرف جنوب می باشند کوچ خواهند کرد. بگذار برای کوچ کردنشان با صدای دور و دراز بنوازند. و در وقت جمع کردن جماعت بنوازید، ولیکن نه با صدای دور و دراز. و بنی هارون باید کرنی‌ها را بنوازند. این برای شما فریضه ابدی در نسل‌هاتان خواهد بود. و هنگامی که در زمین خود بر ضد دشمن به تنگ آورنده شما به جنگ می روید، کرنی‌ها را با صدای دور و دراز بنوازید و در حضور خداوند خدای خود به یاد آورده خواهید شد و از دشمنان خود نجات خواهید یافت. و در روز خرسندی خود و در عیدها و نوماهای خود کرنی‌ها را بر قربانی‌های سوختنی و ذبح‌های سلامتی خود بنوازید و این برای شما به حضور خدای شما یادگاری خواهد بود. من خداوند خدای شما هستم. سفر از سینا تا کادش برنعه. توقف در فاران. و چنین واقع شد که در سال دوم در ماه دوم در روز 20 ماه ابر از بالای مسکن شهادت بلند شد. و بنی اسرائیل برای سفر خود از بیابان سینا کوچ کردند و ابر در بیابان فاران توقف نمود. و آنها دفعه اول موافق امر خداوند که به واسطه موسی فرموده شده بود کوچ کردند. و بیرق اردوی بنی یهودا اولین شده با فوجهای آنها کوچ کرد و بر فوج وی نحشون ابن امیناداب بود. و بر فوج سبط بنی اساکار نتنئیل ابن سوار. و بر فوج سبط بنی زبولون الیاب ابن حلون. و مسکن فرود آورده شد و بنی جرشون و بنی مراری که بردارندگان مسکن بودند کوچ کردند. و بیرق اردوی ریوبین با فوجهای آنها کوچ کرد و بر فوج وی الیسور ابن شدیور بود. و بر فوج سبط بنی شمعون شلومیل ابن سوری شدای. و بر فوج سبط بنی جاد الیاساف ابن دویل.
و قحاطیان که بردارندگان قدس بودند کوچ کردند و مسکن را تا آمدن آنها برپا کرده بودند. و بیرق اردوی بنی افرایم با فوجهای آنها کوچ کرد و بر فوج وی الیشاما ابن عمیهود بود. و بر فوج سبط بنی منشه جملیل ابن فداحسور. و بر فوج سبط بنی بنیامین عبیدان ابن جدعونی. و بیرق اردوی بنی دان که ساقه همه اردوها بود با فوجهای آنها کوچ کرد و بر فوج وی اهیعازر ابن عمی شدای بود. و بر فوج سبط بنی آشر پجعیل ابن آکران. و بر فوج سبط بنی نفتالی اهیره ابن اینان. همین بود ترتیب سفر بنی اسرائیل با فوجهای آنها و آنها کوچ کردند. و موسی به حباب ابن رویل مدیانی که دادر عروس موسی بود گفت: ما به مکان کوچ میکنیم که خداوند درباره آن گفته است، آن را به شما خواهم داد. پس تو همراه ما بیا و ما به تو نیکی خواهیم کرد، زیرا که خداوند درباره اسرائیل سخنانی نیک گفته است. ولی وی به او گفت: نمی آیم، بلکه به زمین خود و به زادگاه خود خواهم رفت. و او گفت: ما را ترک نکن، زیرا چگونه در بیابان اردو زدن ما را تو میدانی و تو برای ما مثل چشم خواهی بود. و اگر همراه ما بیایی، هر نیکی که خداوند به ما بکند، آن نیکی را ما به تو خواهیم کرد. و آنها از کوی خداوند راه 3 روزه را طی کردند و صندوق عهد خداوند پیشاپیش آنها روانه شده راه 3 روزه را طی نمود تا که اردوگاه برای آنها پیدا کند. و ابر خداوند بر آنها روزانه سایه می افکند وقتی که از اردوگاه کوچ می کردند. و هنگامی که کوچ کردن صندوق لازم می شد، موسی می گفت: ای خداوند، برخیز تا که دشمنانت پراکنده شوند و بدخواهانت از پیشت بگریزند. و هنگام توقف کردن آن می گفت: ای خداوند، و هزاران هزار اسرائیلیان آسایش بده. کتاب عددها باب 11. آتش خداوند نزد تبعیره. و قوم شکایت کرده در گوش خداوند سخنانی بد گفتند و خداوند این را شنیده خشمش علنگه زد و آتش خداوند در میان آنها در گرفته کنار اردوگاه را سوزانید. و قوم سوی موسی فریاد زدند و موسی سوی خداوند دعا گفت و آتش خاموش شد. و آن مکان را تبعیره نام ماندند، زیرا که در میان آنها آتش خداوند در گرفت. و ازدحام بیگانه هایی که در میان آنها بودند بلهوسی ظاهر نمودند و بنی اسرائیل نیز باز گریسته گفتند: کیست که ما را گوشت بخوراند؟ ماهی را که در مصر مفت می‌خوردیم و با درینگ و خربوزه و تره و سیر را یاد می‌کنیم. و الحال جسم ما خشک شده است، چیزی برای خوردن نیست، فقط این من پیش چشمان ماست. و من مثل تخم کشنیش بود و نمودش مثل نمود بلور. قوم گردش کرده آن را میچیدند و با دستاس آس میکردند یا در هاون میکوفتند و در دیگ میپختند و کلچه ها از آن میساختند و طعم آن مثل طعم ایلیک روغنین بود. و هنگامی که بر اردوگاه شبانه شبنم میبارید، من بر آن میبارید. اندوه موسی. و موسی قوم را شنید که با اهل عائله خود هر یک نزد در خیمه خود گریه میکنند و خشم خداوند به غایت علنگه زده بود و این در نظر موسی اندوه آور بود. و موسی به خداوند گفت: چرا به بنده خود بدی کردی؟ و چرا در نظرت التفات نیافتم که باری تمام این قوم را بر من گذاشتی؟ آیا من تمام این قوم را حامله شدم؟ و آیا من آنها را زاییدم که تو به من میگویی مثل دایه‌ای که بچه شیرمک را میبردارد
تو آنها را در آغوش خود گرفته به زمین ببر که تو آن را به پدرانشان قسم خورده وعده کرده ای. من گوشت از کجا پیدا کنم تا که به تمام این قوم بدهم؟ زیرا که آنها پیش من گریه کرده میگویند و ما گوشت بده که بخوریم. من تنها نمیتوانم باری تمام این قوم را بردارم، زیرا که این برای من بی نهایت گران است. و مادامی که تو با من چنین رفتار مینمایی، بهتر است که مرا بکشی، اگر در نظرت التفات یافته باشم، تا که من بدبختی خود را نبینم. 70 نفر پیران. و خداوند به موسی گفت: 70 نفر از پیران اسرائیل که تو آنها را میشناسی که پیران قوم و ناظرانشان می باشند، برای من جمع کن و آنها را نزد خیمه جامع بیار تا که در آنجا با تو بایستند. و من فرود آمده در آنجا با تو سخن خواهم راند و از روحی که بر توست گرفته بر آنها خواهم گذاشت، تا که آنها با تو بار این قوم را بردارند و تو تنها نخواهی برداشت. و به قوم بگو: برای فردا آماده شوید و گوشت خواهید خورد، زیرا که در گوش خداوند گریسته گفته اید: کیست که ما را گوشت بخوراند؟ چون که در مصر برای ما خوب بود، پس خداوند به شما گوشت خواهد داد تا که بخورید. نه 1 روز خواهید خورد و نه 2 روز و نه 5 روز و نه 10 روز و نه 20 روز، بلکه تمام ماه، تا که آن از بینی شما برآید و برای شما نفرت انگیز شود، چون که از خداوند که در میان شماست نفرت نمودید و پیش او گریه کرده گفتید: چرا از مصر بیرون آمدیم؟ و موسی گفت: قومی که من در میان آنهایم 600,000 نفر پیاده اند و تو میگویی من به آنها گوشت خواهم داد تا که ماهی تمام بخورند. اگر همه گوسفندان و گاوان برای آنها کشته شود، آیا این برایشان کفایت می کند؟ اگر همه ماهیان بحر برای آنها جمع کرده شود، آیا این برایشان کفایت می کند؟ و خداوند به موسی گفت: آیا دست خداوند کوتاه است؟ الحال خواهی دید که آیا سخنم بر تو به عمل می آید یا نه. و موسی بیرون آمده سخنان خداوند را به قوم گفت و از پیران قوم 70 نفر جمع کرده آنها را در گرد و پیش خیمه گذاشت. و خداوند در ابر فرود آمده به او سخن راند و از روحی که بر او بود گرفته بر 70 نفر پیران کوچانید. و هنگامی که روح بر آنها قرار گرفت، نبوت کردند ولی دوام ندادند. پیشگویی‌های الداد و میداد. و 2 نفر از پیران در اردوگاه ماندند که نام یکی الداد بود و نام دیگر میداد. و بر آنها نیز روح قرار گرفت، زیرا که آنها از جمله نوشته شدگان بودند و اگرچه نزد خیمه نبرآمدند، در اردوگاه نبوت کردند. و امرد دویده آمد و به موسی خبر داده گفت: الداد و میداد در اردوگاه نبوت میکنند. و یهوشع ابن نون که از ایام جوانیش خدمتگزار موسی بود جواب گردانیده گفت: آقایم موسی، آنها را حبس نما. ولی موسی به وی گفت: آیا تو برای من رشک میبری؟ کاش که تمام قوم خداوند انبیا می بودند و خداوند روح خود را بر آنها روانه میکرد. و موسی با پیران اسرائیل به اردوگاه برگشت. بیدانه ها و وبا. و باد با امر خداوند برخاسته بیدانه ها را از جانب بحر آورد و آنها را در اطراف اردوگاه تقریباً 1 روزه راه به این طرف و 1 روزه راه به آن طرف پراکنده کرد، در صورتی که پروازشان تقریباً 2 ذراع از روی زمین بالاتر بود. و قوم برخاسته تمام آن روز و تمام شبش و تمام روز دیگر بیدانه ها را جمع کردند و کسی که کم چیده بود 10 غرم جمع کرد و آنها را در اطراف اردوگاه برای خود پهن کردند. گوشت هنوز در میان دندانهاشان بود. پیش از آن که خاییده فرو برند، خشم خداوند بر قوم علنگه زد و خداوند قوم را با وبای بغایت عظیم ضربه زد
و آن مکان را قبروت حتعوا نام ماندند، زیرا که در آنجا قوم بوالهوس را دفن کردند. از قبروت حتعوا قوم به حسیرود کوچ کردند و در حسیرود اردو زدند. کتاب عددها باب 12. مذمت مریم و هارون. و مریم و هارون موسی را درباره زنی حبشی که گرفته بود مذمت کردند، زیرا که او زنی حبشی گرفته بود و گفتند: آیا خداوند فقط با موسی سخن رانده است؟ او آخر با ما نیز سخن رانده است. و خداوند این را شنید. و موسی مردی بغایت فروتن بود، بیشتر از هر آدمی که بر روی زمین است. و خداوند ناگهان به موسی و هارون و مریم گفت: هر سه‌تان سوی خیمه جامع بیرون آیید. و هر سه‌شان بیرون آمدند. و خداوند در ستون ابر فرود آمده نزد در خیمه ایستاد و هارون و مریم را خواند و هر دویشان بیرون آمدند و او گفت: سخنان مرا بشنوید. اگر در میان شما نبی خداوند باشد، من در رؤیا به وی ظاهر می شوم، در خواب با وی سخن می رانم. اما بنده من موسی چنین نیست. او در تمام خانه من امین است. من با او رو به رو و آشکارا و نه با رمز سخن می رانم. و او سیمای خداوند را می بیند. از چرا شما ناترسیده بنده من موسی را مذمت کردید؟ و خشم خداوند بر آنها علنگه زد و او رفت. و ابر از بالای خیمه دور شد و اینک مریم از مخاف مثل برف سفید شده بود. و هارون به مریم نظر انداخت و اینک وی مخوی گردیده است. و هارون به موسی گفت: لطفاً ای آقایم، باری این گناه را که احمقانه رفتار کرده گناهکار شده ایم و گردن ما نمان. بگذار وی مثل مرده نگردد که چون از رحم مادرش بیرون آید نصف بدنش پوسیده باشد. و موسی سوی خداوند فریاد کشیده گفت: لطفاً ای خدا به وی شفا ببخش. و خداوند به موسی گفت: اگر پدرش بر روی وی تف میکرد، آیا وی 7 روز نجس نمیشد؟ پس بگذار وی 7 روز بیرون از اردوگاه جدا گذاشته شود و بعد از آن برگردد. و مریم 7 روز بیرون از اردوگاه جدا گذاشته شد و قوم تا وقتی برگشتن مریم کوچ نکردند. و بعد از آن قوم از حسیرود کوچ کرده در بیابان فاران اردو زدند. کتاب عددها باب 13. نزد قادش برنیه، فرستادن جاسوسان. و خداوند با موسی سخن رانده گفت: آدمان را از جانب خود بفرست تا که زمین کنعان را که من به بنی اسرائیل می دهم جاسوسی کنند. 1 نفری از هر سبط پدران آنها که هر یک در میان آنها سرور باشد بفرستید. و موسی موافق امر خداوند آنها را از بیابان فاران فرستاد که همه آن مردان سرداران بنی اسرائیل بودند. و این است نامهای آنها: از سبط روبین شموع ابن زکور، از سبط شمعون شافاد ابن حوری، از سبط یهودا کالب ابن یفونه، از سبط ایساکار یجعال ابن یوسف، از سبط افرایم هوشع ابن نون، از سبط بنیامین فلتی ابن رفو، از سبط زبولون جدعیل ابن سودی، از سبط یوسف از سبط منشه جدی ابن سوسی، از سبط دان امیئیل ابن جمالی، از سبط آشر ستور ابن میکائیل، از سبط نفتالی نحبی ابن وافسی، از سبط جاد جوائیل ابن ماکی. این است نامهای آدمانی که موسی فرستاد تا که زمین را جاسوسی کنند. و موسی هوشع ابن نون را یهوشع نام ماند.
و موسی آنها را فرستاد تا که زمین کنعان را جاسوسی کنند و به آنها گفت: از اینجا به نجب روانه شده بر کوهستان برآیید و زمین را ببینید که آن چگونه است و قومی که در آن ساکنند آیا پرزورند یا کم قوت، آیا کم شمارند یا سرشمار، و زمینی که آنها در آن ساکنند چگونه است، آیا خوب است یا بد، و شهرهایی که در آنها ساکنند چگونه است، آیا در خیمه های اردوگاه ها ساکنند یا در قلعه ها، و زمین چگونه است، آیا حاصل خیز است یا بی ثمر، درخت دارد یا نه؟ است دلیر باشید و از میوه زمین بگیرید و آن ایام موسم انگورپزی بود. و آنها برآمده زمین را از بیابان سین تا رحوب که نزد حماد بود جاسوسی کردند و به نجب برآمده تا هبرون رسیدند که اهیمان، شیشی و تلمی فرزندان عناق آنجا بودند و هبرون 7 سال پیش از سوئن مصر بنا یافته بود. و به وادی اشکول آمدند و از آنجا شاخه تاک را با یک خوشه انگور بریده با چوب دست 2 کاسه برداشتند، از میوه انار و انجیر نیز گرفتند. آن مکان به سبب خوشه انگوری که بنی اسرائیل از آنجا بریده بودند وادی اشکول نامیده شد. خبر جاسوسانی که برگشتند. و آنها پس از آن که زمین را 40 روز جاسوسی کردند برگشتند و رهسپار شده نزد موسی و هارون و تمام جماعت بنی اسرائیل و بیابان فاران به قادش رسیدند و به آنها و تمام جماعت خبر آوردند و میوه زمین را به آنها نشان دادند و به او حکایت کرده گفتند: و زمینی که ما را فرستادی رفتیم و در آن حقیقتا شیر و عسل جاری است و این است میوه آن. اما قومی که ساکن آن زمینند پرزورند و شهرهایش حصارداری عظیم است و فرزندان عناق را نیز در آنجا دیدیم. امالیقیان در زمین نجب سکونت دارند و هیتیان و یبوسیان و اموریان در کوهستان ساکنند و کنعانیان نزد بحر و در ساحل اردن سکونت دارند. و کالب قوم را پیش موسی تسکین داده گفت: به یقین ما برآمده آن را به تصرف خود خواهیم درآورد، زیرا که می توانیم بر آن غالب آییم. ولی آدمانی که با وی رفته بودند گفتند: با آن قوم نمی توانیم مقابل برایم، زیرا که آنها از ما پرزورترند. و درباره زمینی که آن را جاسوسی کرده بودند در میان بنی اسرائیل آوازه بد پهن نموده گفتند: زمینی که آن را با مقصد جاسوسی کردنش تعیین نمودیم زمینی است که ساکنان خود را می‌خورد و تمام قومی که اندرون آن دیدیم آدمان بزرگجوسند. و در آنجا بهادوران بنی عناق را دیدیم که از نسل بهادورانند و ما به نظر خودمان مثل ملخ نمودیم و در نظر آنها نیز چنین بودیم. کتاب عددها باب 14. به ایمانی اسرائیل. و تمام جماعت با آواز بلند فغان برداشتند و قوم آن شب گریه کردند. و تمام بنی اسرائیل از موسی و هارون شکوه کردند و تمام جماعت با آنها گفتند: کاش که در زمین مصر می‌مردیم یا در همین بیابان جان می‌دادیم. و چرا خداوند ما را به این زمین می‌برد تا که ما به دم شمشیر بیفتیم و زنان و کودکان ما به اسیری برده شوند؟ آیا برای ما بهتر نیست که به مصر برگردیم؟ و به یکدیگر گفتند: سردار بر خود تعیین می‌کنیم و به مصر برمیگردیم. و موسی و هارون پیش تمام جماعت بنی اسرائیل بر روی خود افتادند. و یهوشع ابن نون و کالب ابن یفونه از میان آنهایی که زمین را جاسوسی کرده بودند لباسهای خود را دررانیدند و به تمام جماعت بنی اسرائیل سخن رانده گفتند: زمینی که ما تعیین نمودیم تا که آن را جاسوسی کنیم
زمین نهایت درجه خوب است. اگر خداوند به ما توجه کند، ما را به این زمین آورده آن را به ما خواهد داد، به زمینی که شیر و عسل در آن جاری است. فقط این که به ضد خداوند بلوا نکنید و از قوم آن زمین نترسید، زیرا که آنها طعمه ما خواهند شد. پشتیبانشان از آنها دور شده است و خداوند با ماست، از آنها نترسید. و تمام جماعت گفتند آنها را سنگسار باید کرد. ولی جلال خداوند در خیمه جامع بر تمام بنی اسرائیل ظاهر شد و خداوند به موسی گفت: تا به کی این قوم مرا خوار می دارند و تا به کی با وجود تمام علاماتی که در میان آنها به عمل آوردم و من ایمان نمی آورند. آنها را گرفتاری وبای نموده محو خواهم کرد و از کمر تو خلقی به وجود خواهم آورد که از آنها بزرگتر و عظیمتر باشند. و موسی به خداوند گفت: آنگاه مصریان که تو این قوم را از میان آنها با قوت خود بیرون آورده ای، این را خواهند شنید و به ساکنان این زمین این را خبر خواهند داد، در صورتی که این ساکنان شنیدند که تو ای خداوند در میان این قوم هستی و تو ای خداوند بر آنها رو بر رو ظاهر می شوی و ابر تو بر آنها می ایستد و تو پیشاپیش آنها روزانه در ستون ابر و شبانه در ستون آتش می روی. پس اگر تو این قوم را یک باره بکشی، خلقهایی که آوازه تو را شنیدند خواهند گفت: از بس که خداوند این قوم را به زمینی که به آنها با قسم وعده کرده بود نتوانست بیارد، بنابراین آنها را در بیابان کشت. و الحال بگذار قوت خداوند بزرگ شود، چنان که تو سخن رانده گفته بودی. خداوند صابر و پر از احسان است، گناه و معصیت را می آمرزد، ولی عاصیان را به جزا نمی گذارد. برای گناه پدران پسران را تا نسل سیوم و چهارم جزا می دهد. پس گناه این قوم را بر طبق کبریای احسان خود بیامرز، چنان که این قوم را از مصر تا همین وقت آمرزیده ای. و خداوند گفت: بر طبق سخن تو آمرزیدم، ولیکن به ذات خودم قسم که چنان که من حی لایموت هستم و چنان که تمام دنیا از جلال خداوند پر است، آنچنان همه این آدمان که جلال مرا و علاماتی را که من در مصر و در بیابان به عمل آوردم دیدند و مرا 10 کرات امتحان نموده به آواز من گوش ندادند. و یقین آنها زمینی را که من به پدرانشان با قسم وعده کردم نخواهند دید و همه آنهایی که مرا خوار داشتند آن را نخواهند دید. ولی بنده من کالب از بس که روح دیگری داشته مرا کاملا پیروی نمود، او را من به زمینی که رفته بود داخل خواهم کرد و نسل او آن را میراث خواهند گرفت. و از بس که عمالقیان و کنعانیان در وادی ساکنند، فردا تاب خورده با راه بحر قلزم سوی بیابان کوچ کنید. و خداوند به موسی و هارون سخن رانده گفت: تا به کی به این جماعت شریر که از من شکوه میکنند طاقت آورم؟ شکایت های بنی اسرائیل را که از من شکوه میکنند شنیدم. و آنها بگو: به حیات خودم قسم که چنان که شما در گوش من سخن راندید آنچنان به شما عمل خواهم کرد. در این بیابان جسدهای شما خواهد افتاد، یعنی همه در شمار آورده شدگان شما بر حسب تمام عدد شما از 20 ساله و بالاتر که از من شکایت کرده اید. شما به این زمینی که درباره آن من دستی خود را بلند کرده قسم خوردم که شما را در آن ساکن سازم داخل نخواهید شد، به جز کالب ابن یفونه و یهوشع ابن نون. ولیکن کودکان شما که درباره آنها گفتید که به اسیری برده خواهند شد، من آنها را داخل خواهم کرد و آنها زمینی را که شما از آن نفرت نمودید خواهند دانست. و جسدهای شما در بیابان خواهد افتاد و پسران شما 40 سال در بیابان آواره شده گشته
جزای زیناکاری شما را خواهند کشید تا دمی که جسدهای شما در بیابان نیست و نابود شود. بر حسب شماره روزهایی که شما زمین را جاسوسی کردید، یعنی 40 روز، 1 سال در عوض 1 روز، جزای گناه های خود را 40 سال خواهید کشید تا بدانید که از توجه من محروم شدنتان چه معنی دارد. من که خداوند هستم گفتم که به تمام این جماعت شریر که به مقابل من بلوا برداشتند چنین عمل خواهم کرد. در این بیابان کارشان تمام شده، در اینجا خواهند مرد. و آن کسانی که موسی برای جاسوسی زمین فرستاده بود و آنها چون برگشتند آوازه بد درباره زمین پهن کرده تمام این جماعت را به مقابل او به شور آوردند. آن کسانی که آوازه بد درباره زمین پهن کردند و حضور خداوند از وبا مردند. ولی یهوشع ابن نون و کالب ابن یفونه از میان آن کسانی که برای جاسوسی زمین رفته بودند زنده ماندند. و موسی این سخنان را به تمام بنی اسرائیل گفت و قوم بسیار اندوهگین شدند. و بامدادان بر محل برخاستند و به سری کوه برآمده گفتند اینک ما تیاریم به مکانی که خداوند وعده داده است برویم، زیرا که گناه کرده ایم. و موسی گفت چرا شما فرمان خداوند را پایمال میکنید؟ این کارتان موفقیت نخواهد یافت. نروید، زیرا که خداوند در میان شما نیست، مبادا پیش دشمنان خود مغلوب شوید. زیرا که عمالقیان و کنعانیان آنجا پیش شما می باشند و شما به دم شمشیر خواهید افتاد. و از بس که شما از پیروی خداوند دور شده اید، خداوند نیز با شما نخواهد بود. ولی آنها با هوابلندی به سری کوه برآمدن گرفتند، اما صندوق عهد خداوند و موسی از اردوگاه بیرون نرفتند. و عمالقیان و کنعانیان که در آن کوهستان ساکن بودند فرود آمده به آنها شکست رساندند و آنها را تا حرما تعقیب کردند. کتاب عددها باب 15. سالهای آواره‌گردی. جزا برای پایمال کردن شنبه. و خداوند به موسی سخن رانده گفت و بنی اسرائیل سخن رانده به آنها بگو وقتی که به زمین سکونت خود که من آن را به شما میدهم داخل شوید و قربانی آتشین برای خداوند بخواهید تقدیم نمایید، چه قربانی سوختنی، چه ذبح برای اجرای نذر یا برای خیرات یا در عیدهای خود، تا که عطر گوارا برای خداوند از گاوان یا گوسفندان به عمل آورید. آنگاه کسی که قربانی خود را برای خداوند تقدیم می نماید باید برای هدیه آردی 1/3 ایفه آرد مهین بیارد که با 4 هین روغن آمیخته شده باشد و برای هدیه ریختنی 4 هین شراب با قربانی سوختنی یا با ذبح برای هر بره بیار. اگر قشقار قربانی نمایی برای هدیه آردی 2/3 ایفه آرد مهین بیار که با 3 هین روغن آمیخته شده باشد و برای هدیه ریختنی 3 هین شراب بیار تا که عطر گوارا برای خداوند بشود. و اگر نرگاو جوان برای قربانی سوختنی یا برای ذبح اجرای نذر یا ذبح سلامتی به خداوند تقدیم نمایی، بگذار با آن نرگاو جوان هدیه آردی عبارت از 3/3 آرد مهین آمیخته با نیم هین روغن آورده شود و برای هدیه ریختنی نیم هین شراب بیار تا که عطر گوارا برای خداوند بشود. برای هر نرگاو یا برای هر قشقار یا برای هر بره گوسفندان یا بزان باید همین طور عمل کرده شود. موافق مقداری که تقدیم می نماید برای هر یکی بر طبق شماره آنها عمل کنید. هر توبجایی وقتی که عطر گوارا برای خداوند تقدیم می نماید باید این را همین طور به عمل آورد. و اگر در میان شما غریب ساکن باشد یا هر کسی که در نسل‌های شما در میان شما باشد
و بخواهد عطر گوارا برای خداوند تقدیم نماید، وی باید آنچنان عمل نماید چنان که شما عمل میکنید. برای شما ای اهل جماعت و برای غریبی که نزد شما سکونت دارد، فریضه یک است که فریضه ابدی است در نسل‌های شما. غریب به حضور خداوند کاملا مثل شماست. برای شما و برای غریبی که در میان شما ساکن است، یک قانون و یک حقوق خواهد بود. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و بنی اسرائیل سخن رانده به آنها بگو: وقتی که شما به زمینی که من شما را به آنجا میبرم داخل شوید و از نان آن زمین بخورید، آنگاه هدیه برای خداوند تقدیم کنید. از نوبر خمیر خود حلا برای هدیه تقدیم کنید. چگونه ای که از خیرمن هدیه تقدیم میکنند، آن را آنگونه تقدیم کنید. از نوبر خمیر خود هدیه برای خداوند در نسل‌های خود تقدیم کنید. و اگر سهو نموده تمام این احکام را که خداوند به موسی گفته است به جا نآورده باشید، یعنی هر آنچه را که خداوند به شما به واسطه موسی امر فرموده است، از روزی که خداوند برای شما و من بعد برای نسل‌های شما امر فرموده است، پس اگر این به سبب بیخبری جماعت سهواً به عمل آمده باشد، آنگاه بگذار تمام جماعت یک نرگاو جوان را برای قربانی سوختنی همچون عطر گوارا برای خداوند با هدیه آردی و هدیه ریختنی آن موافق قاعده آن تقدیم کنند و یک نربز را برای قربانی گناه. و کاهن تمام جماعت بنی اسرائیل را کفارت می نماید و آنها آمرزیده خواهند شد، زیرا که این سهو بود. و آنها قربانی خود را برای قربانی آتشین خداوند و قربانی گناه خود را برای سهو خود به حضور خداوند تقدیم کردند. و تمام جماعت بنی اسرائیل و غریبانی که در میان آنها سکونت دارند آمرزیده خواهند شد، زیرا که این سهو تمام قوم بود. ولی اگر یک کس سهواً گناه کرده باشد، بگذار وی ماده‌بوز یک ساله برای قربانی گناه تقدیم نماید. و کاهن آن کسی سهو کرده را که سهواً به حضور خداوند گناه کرده است کفارت می نماید تا که وی کفارت یابد و آنگاه وی آمرزیده خواهد شد. برای کسی که سهواً عمل می کند، خواه وی توبجایی از بنی اسرائیل باشد، خواه غریبی که در میان آنها سکونت دارد، یک قاعده خواهد بود. ولیکن کسی که دیده و دانسته گناه می کند، خواه توبجایی باشد خواه غریب، وی خداوند را کفر کرده است، پس آن کس از میان قوم خود محو خواهد شد. زیرا که وی از کلام خداوند نفرت کرده، حکم او را پایمال نموده است، آن کس البته محو خواهد شد. گناه وی برگردن وی است. و هنگامی که بنی اسرائیل در بیابان بودند، کسی را دیدند که در روز شنبه هیزم جمع میکرد. و کسانی که او را دیده بودند که هیزم جمع میکرد، او را نزد موسی و هارون و تمام جماعت آوردند و او را در حبس گذاشتند، زیرا هنوز معین نشده بود که با او چی باید کرد. و خداوند به موسی گفت: این کس باید حتما کشته شود. بگذار تمام جماعت او را بیرون از اردوگاه سنگسار کنند. و تمام جماعت او را از اردوگاه بیرون آوردند و او را سنگسار کردند و او مرد، چنانکه خداوند به موسی امر فرموده بود. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و بنی اسرائیل سخن رانده به آنها بگو که برای خود بر گوشه های لباس خود در نسل های خود سیسیت بسازند و در سیسیت هر گوشه رشته لاجورد داخل کنند و آن در سیسیت شما خواهد بود تا که بر آن نگریسته تمام احکام خداوند را به یاد آورید و آنها را اجرا کنید و از پی دل خود و چشمان خود که شما را به زنا مایل میکنند نروید، تا که تمام احکام مرا در خاطر نگاه داشته به جا آورید و برای خدای خود مقدس باشید. من خداوند خدای شما هستم که شما را از زمین مصر بیرون آوردم تا که خدای شما باشم. من خداوند
خدای شما هستم. کتاب عددها باب 16. بلوای قوره. و قوره ابن یسحار ابن قهاد ابن لیوی و داتان و ابیرام بنی الیاب و اون ابن فالت بنی رئوبین برخاستند و نزد موسی حاضر شدند و با آنها 250 نفر از بنی اسرائیل، سرداران جماعت، دعوت شوندگان مجلس ها، شخصان نامدار بودند. و به مقابل موسی و هارون جمع آمده با آنها گفتند: بس کنید، زیرا که تمام جماعت سراسر مقدسند و خداوند در میان آنهاست. پس چرا شما خود را از جماعت خداوند بلند می‌گذارید؟ و موسی این را شنیده بر روی خود افتاد و به قوره و همه شریکانش سخن رانده گفت: بامدادان خداوند نشان خواهد داد که کدام کس از آن اوست و کدام کس مقدس است و آن کس را او به خودش نزدیک خواهد کرد و هر کی را او انتخاب نماید و را به خودش نزدیک خواهد کرد. شما ای قوره و همه شریکانت چنین بکنید: مجمرها برای خود بگیرید و آتش در آنها بمانید و فردا به حضور خداوند بر آنها بخور بریزید و آن کس که خداوند و را انتخاب نماید مقدس خواهد بود. بس کنید ای بنی لیوی. و موسی به قوره گفت: بشنوید ای بنی لیوی، آیا برای شما کم است که خدای اسرائیل شما را از جماعت اسرائیل جدا کرده است و شما را به خودش نزدیک آورده است تا که خدمت مسکن خداوند را بجا آورید و به حضور جماعت ایستاده به آنها خدمت کنید. و تو را و همه برادرانت بنی لیوی را با تو نزدیک آورده است و شما کهانت را نیز می خواهید به دست آورید. بنابراین تو و همه شریکانت به مقابل خداوند جمع شده اید. و هارون چی گناه دارد که از وی شکوه می کنید؟ و موسی فرستاد تا که داتان و ابیرام پسران الیاب را بخوانند، ولی آنها گفتند: نمی رویم. آیا کم است که تو ما را از زمینی که شیر و عسل در آن جاری است بیرون آوردی تا که ما را در بیابان به هلاکت برسانی؟ باز می خواهی که بر ما حکمرانی نمایی؟ تو ما را به زمینی که شیر و عسل در آن جاری باشد نآوردی و مالکیت عبارت از کشتزار و تاکزار به ما ندادی. آیا چشمان این آدمان را می خواهی بکنی؟ نمی رویم. و موسی بسیار اندوهگین شده به خداوند گفت: به هدیه آنها توجه ننما. من از هیچ کدامشان یک خر هم نگرفتم و به هیچ کدامشان بدی نکردم. و موسی به قوره گفت: تو و همه شریکانت فردا پیش خداوند حاضر شوید، تو و آنها و هارون، و هر یک مجمر خود را گرفته بخور بر آنها بمانید و هر یک مجمر خود را به حضور خداوند نزدیک آورید. 250 مجمر و تو و هارون هر یک مجمر خود را. و هر یک مجمر خود را گرفته آتش بر آنها گذاشتند و بخور بر آنها ریختند و نزد در خیمه جامع ایستادند. موسی و هارون نیز با آنها بودند. و قوره تمام جماعت را به مقابل آنها نزد در خیمه جامع جمع کرد و جلال خداوند و تمام جماعت ظاهر شد. و خداوند به موسی و هارون سخن رانده با آنها گفت: خود را از میان این جماعت دور کنید تا که من آنها را در یک لحظه نیست کنم. و آنها بر روی خود افتاده گفتند: ای خدا که خدای عارف روح‌های تمام بشر هستی، یک کس گناه کرده است و تو بر تمام جماعت در غضب می شوی؟ و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و جماعت سخن رانده بگو: از گرد و پیش مسکن قوره، داتان و ابیرام دور شوید. و موسی برخاسته نزد داتان و ابیرام رفت و پیران اسرائیل از عقیب او رفتند. و او به جماعت سخن رانده گفت: از پیش خیمه های این آدمان شریر دور شوید
و به یگان چیزی که از آن آنهاست دست نرسانید، مبادا به سبب بسیاری گناه های آنها به هلاکت برسید. و آنها از گرد و پیش مسکن قوره داتان و ابیرام دور شدند، ولی داتان و ابیرام بیرون آمده با زنان و پسران و کودکان خود نزد در خیمه هاشان ایستادند. و موسی گفت: از این خواهید دانست که خداوند مرا فرستاده است تا که همه این کارها را بکنم، نه اینکه به دلخواه خود کرده باشم. اگر این کسان مثل مردن هر آدم بمیرند و قسمت هر آدم نصیبشان بشود، پس مرا خداوند نفرستاده است. ولیکن اگر خداوند حادثه تازه به وجود آورد و زمین دهان خود را گشاده آنها را با هر چیزی که از آن آنهاست فرو برد و آنها زنده به زنده و تحت تراب فرود آیند، آنگاه بدانید که این آدمان از خداوند نفرت کردند. و همین که او گفتنی همه این سخنان را به انجام رسانید، زمینی که زیر آنها بود کفید و زمین دهان خود را گشاده آنها را و خانه های آنها را و همه آدمانی را که به قره نسبت داشتند و تمام مال و ملک آنها را فرو برد. و آنها با هر چیزی که به آنها تعلق داشت زنده به زنده به تحت تراب فرود آمدند و زمین بر آنها پوشیده شد و آنها از میان جماعت محو گردیدند. و همه اسرائیلیانی که در گرد و پیش آنها بودند از فیغان آنها گریختند، زیرا که گفتند: مبادا زمین ما را نیز فرو برد. و آتش از جانب خداوند بیرون آمده آن 250 نفر را که بخور آورده بودند سوزانید. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: به العازار ابن هارون کاهن بگو که آن مجمرها را از میان سوختگان بردارد و آتش را به یک طرف پرتاید، زیرا که آنها تقدیس یافته است. یعنی مجمرهای آنهایی را که به ضرر جان خود گناهکار شده‌اند، و بگذار از آنها تخته های پهن برای پوشانیدن روی قربانگاه بسازند، زیرا که آنها را به حضور خداوند آورده بودند و آنها تقدیس یافته است و آنها علامت برای بنی اسرائیل خواهد بود. و العازار کاهن مجمرهای مصر را که سوختگان آورده بودند گرفت و از آنها تخته های پهن برای پوشانیدن قربانگاه ساختند، همچون یادگاری برای بنی اسرائیل، تا که هیچ کسی بیگانه که از نسل هارون نباشد برای سوزانیدن بخور به حضور خداوند نزدیک نآید و قسمتش مثل قوره و شریکان وی نشود، چنان که خداوند به او به واسطه موسی گفته است. و فردایش تمام جماعت بنی اسرائیل از موسی و هارون شکوه کرده گفتند: شما قوم خداوند را کشتید. و هنگامی که جماعت و مقابل موسی و هارون جمع شدند، آنها سوی خیمه جامع نگریستند و اینک آن را ابر پوشانید و جلال خداوند ظاهر شد. و موسی و هارون نزد خیمه جامع آمدند و خداوند به موسی سخن رانده گفت: از میان این جماعت دور شوید تا که آنها را در یک لحظه نیست کنم. و آنها بر روی خود افتادند. و موسی به هارون گفت: مجمر را گرفته آتش از بالای قربانگاه بر آن بمان و بخور بریز و زود نزد جماعت رفته آنها را کفارت نما، زیرا که غضب از جانب خداوند برآمده و با آغاز یافته است. و هارون از روی گفته موسی آن را گرفته به میان جماعت دوید و اینک وبا اندرون قوم آغاز یافته بود و او بخور ریخته قوم را کفارت نمود. و در بین مردگان و زندگان ایستاد و وبا خاتمه یافت. و کسانی که از وبا مردند 14,700 نفر بودند، و جز آنهایی که از باعث قوره نابود شدند. و هارون نزد موسی و در خیمه جامع برگشت و وبا خاتمه یافت. کتاب عددها باب 17. عصای هارون گل کرد.
و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و بنی اسرائیل سخن بران و از آنها عصاها بگیر، یک عصا از هر خاندان، از همه رئیسان آنها بر حسب خاندانهاشان 12 عصا، و نام هر کس را بر عصای وی بنویس، و نام هارون را بر عصای لیوی بنویس، زیرا که یک عصا برای رئیس خاندان آنها خواهد بود. و آنها را در خیمه جامع پیش صندوق شهادت که آنجا من به شما ظاهر می شوم بمان. و چنین واقع خواهد شد که هر کی را که من انتخاب نمایم، عصای وی گل خواهد کرد. با این من شکوه های بنی اسرائیل را که از شما می کنند از جانب خود ساکت خواهم نمود. و موسی به بنی اسرائیل سخن راند و همه رئیسان آنها به او عصاها دادند، یک عصا برای هر رئیس، 12 عصا بر حسب خاندانهاشان. و عصای هارون در میان عصاهای آنها بود. و موسی عصاها را به حضور خداوند در خیمه شهادت گذاشت. و فردایش چنین واقع شد که موسی به خیمه شهادت درآمد و اینک عصای هارون از خاندان لیوی گل کرده و غنچه بسته بادام آورده بود. و موسی همه عصاها را از پیش خداوند نزد بنی اسرائیل بیرون آورد و آنها این را دیدند و هر یک عصای خود را گرفتند. و خداوند به موسی گفت: عصای هارون را پیش صندوق شهادت از نو بمان، تا که همچون علامت برای ابنای اسیان نگاه داشته شود و شکوه‌ای که آنها از من میکنند خاتمه یابد و آنها نمیرند. و موسی چنین کرد، چنانه که خداوند به او امر فرموده بود آنچنان کرد. و بنی اسرائیل به موسی سخن رانده گفتند: اینک ما میریم به هلاکت میرسیم، همه امان به هلاکت میرسیم. هر کی به مسکن خداوند نزدیک آید میرد. آیا همه امان به مردن محکوم شده ایم؟ کتاب عددها باب 18. امتیازات و واجبات هارون و لیوی زادگان. و خداوند به هارون گفت: تو و پسرانت و خاندان پدرت با تو برای هر گناهی آید به قدس مسئول خواهد بود. و تو و پسرانت با تو برای هر گناهی آید به کهانت شما مسئول خواهد بود. و برادران خود را نیز، یعنی سبط لیوی را که سبط پدری توست، به خود نزدیک بکن تا که با تو همراهی نمایند و خدمتگزاران تو باشند، ولیکن تو و پسرانت با تو پیش خیمه شهادت خواهد بود. بگذار آنها خدمت تو و خدمت تمام خیمه را به جا آورند، اما به کالای مقدس و با قربانگاه نزدیک نشوند، تا که نه شما بمیرید نه آنها. و بگذار آنها با تو همراهی نموده خدمتگزاری خیمه جامع و هر کاری خیمه را به جا آورند و کسی بیگانه نباید به شما نزدیک آید. و شما خدمت قدس و خدمت قربانگاه را همین طور به جا آورید تا که غضب بر بنی اسرائیل دیگر روی ندهد. ولیکن من اینک برادران شما لیوی زادگان را از میان بنی اسرائیل گرفتم که آنها به شما برای خداوند انعام کرده شدند تا که کارهای خیمه جامع را اجرا کنند. ولی تو و پسرانت با تو کهانت خود را از جهت هر کار قربانگاه و آنچه اندرون در پشت پرده است رعایت نموده خدمت کنید. کار کهانت را من به شما انعام میکنم و هر بیگانه‌ای که نزدیک آید کشته خواهد شد. و خداوند به هارون گفت: اینک من بقیه هدیه های خود را از همه قربانی های مقدس بنی اسرائیل به تو بخشیدم. آنها را به تو و پسرانت به فریضه دائمی نصیب کردم. از وقت های مقدسی که از آتش باقی میماند، اینها از آن تو خواهد بود. هر قربانی آنها، یعنی هر هدیه آردی آنها و هر قربانی گناه آنها و هر قربانی جرم آنها که به من تقدیم میکنند.
اینها برای تو و پسرانت چیزی مقدسترین است. آن را در مکان مقدس بخورید. هر مردینه می تواند از آن بخورد. آن برای تو مقدس است. و این هم برای تو حصه بخشش آنها از همه انعامهای جنبانیدنی بنی اسرائیل خواهد بود. آن را من به تو و به پسرانت و دخترانت با تو و فریضه دائمی بخشیدم. هر کسی که در خانه تو پاک باشد می تواند از آن بخورد. تمامی گزین روغن را و تمامی گزین شراب و غله را، یعنی نوبرهای آنها را که به خداوند تقدیم می نمایند، به تو بخشیدم. همه میوه های اولین زمین آنها که به خداوند می آورند، بگذار از آن تو باشد. هر کسی که در خانه تو پاک باشد می تواند از آنها بخورد. هر آنچه در اسرائیل وقف کرده می شود بگذار از آن تو باشد. هر رحم کشای هر بشر که از آدمان و از چارپایان به خداوند تقدیم می نمایند بگذار از آن تو باشد. اما برای نخوزاده آدمان البته فدیه بگیر و برای نخوزاده چارپایانی نجیس فدیه بگیر. و آنهایی که برایشان فدیه داده می شود باید یک ماهه باشند و برایشان موافق قیمتدهی خودت 5 سیقل نقره با سیقل مقدس که از 20 جیرا عبارت است فدیه بگیر. اما برای نخوزاده گاوان یا نخوزاده گوسفندان یا نخوزاده بزان فدیه نگیر. آنها مقدس است. خون آنها را بر قربانگاه بپاش و چربوی آنها را همچون قربانی آتشین بسوزان تا که عطر گوارا برای خداوند باشد. و گوشت آنها از آن تو خواهد بود، مثل سینه جنبانیدنی و مثل ساقی راست از آن تو خواهد بود. همه هدیه ها را از قربانی هایی که بنی اسرائیل به خداوند تقدیم می نمایند به تو و به پسران و دخترانت با تو و فریضه دائمی می دهم. این به حضور خداوند برای تو و برای نسل تو با تو عهد نمک تا ابد خواهد بود. و خداوند به هارون گفت: تو در زمین آنها ملک نخواهی داشت و حصه برای تو در میان آنها نخواهد بود. من حصه تو و ملک تو در میان بنی اسرائیل هستم. ولی به بنی لیوی اینک من تمام عشر بنی اسرائیل را برای مالکیت دادم در عوض خدمتی که آنها به جا می آورند، یعنی خدمت خیمه جامع. و بنی اسرائیل دیگر به خیمه جامع نزدیک نخواهند شد تا که گناهکار نشوند و نمیرند. و لیوی زادگان بگذار خدمت خیمه جامع را به جا آورند، ولی آنها برای گناهشان جزا خواهند یافت. این برای نسل‌های شما فریضه دائمی خواهد بود و در میان بنی اسرائیل آنها ملک نخواهند داشت. زیرا که عشر بنی اسرائیل را که برای خداوند هدیه می کنند من به لیوی زادگان همچون ملک می دهم. بنابراین من به آنها گفتم که در میان بنی اسرائیل ملک نخواهند داشت. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: به لیوی زادگان سخن رانده به آنها بگو: وقتی که عشر را که از بنی اسرائیل به شما همچون مالکیت دادم از آنها میگیرید، شما هدیه خداوند را از آن، یعنی عشر از عشر، تقدیم نمایید. و هدیه شما برای شما مثل گندم خیرمن و مثل محصول فراوان چرخشت به شمار خواهد رفت. همین طور شما نیز از همه عشرهایی که از بنی اسرائیل میگیرید هدیه خداوند را تقدیم خواهید کرد و هدیه خداوند را از آن به هارون کاهن خواهید داد. از همه انعام‌هایی که میگیرید هر هدیه خداوند را از تمام چربوی آنها از قسم تقدیس یافته آنها تقدیم نمایید و با آنها بگو: وقتی که شما چربوی آنها را از آنها تقدیم می نمایید، این برای لیوی زادگان مثل گندم خیرمن و مثل محصول چرخشت به شمار خواهد رفت و آن را شما و اهل بیت شما می توانید در هر جا بخورید، زیرا که این مزد شماست در عوض خدمتی که
در خیمه جامع به جا می آورید. و اگر چربوی آنها را از آنها جدا کرده تقدیم نموده باشید، شما به سبب آنها گناهکار نخواهید بود و آنچه را که بنی اسرائیل تقدیس می نمایند پلید نگردانید تا که نمیرید. کتاب عددها باب 19. فرمان درباره مادگاو سرخ. و خداوند به موسی و هارون سخن رانده گفت: این است فریضه شریعت که خداوند امر فرموده می گوید: و بنی اسرائیل بگو که مادگاو سرخ کاملی که عیبی نداشته باشد و یوغ برگردنش گذاشته نشده باشد نزد تو بیارند و آن را به العازار کاهن بدهید و او آن را از اردوگاه بیرون می آورد و آن را به حضور او می کشند. و بگذار العازار کاهن با انگشت خود از خون آن گرفته به طرف پیش خیمه جامع 7 کرد آن خون را بپاشد و مادگاو را پیش نظر او می سوزانند. بگذار پوست آن و گوشت آن و خون آن با یک جایگی سرگین آن سوزانیده شود. و بگذار کاهن چوب ارز و زوفا و رشته قرمز گرفته بر آتش مادگاو پرت آید. و کاهن لباسش را بشوید و بدنش را در آب غسل دهد و بعد از آن به اردوگاه بیاید و کاهن تا شام نجیس خواهد بود. و کسی که آن را سوزانیده است بگذار لباسش را با آب بشوید و بدنش را در آب غسل دهد و تا شام نجیس خواهد بود. و بگذار شخص پاک خاکستری مادگاو را جمع کرده بیرون از اردوگاه در مکانی پاک بماند و آن از بحر جماعت بنی اسرائیل برای آب پاک کننده نگاه داشته خواهد شد. این پاک کردن است از گناه. و کسی که خاکستری مادگاو را جمع کرده است بگذار لباسش را بشوید و تا شام نجس خواهد بود. و بگذار این برای بنی اسرائیل و برای غریبی که در میان آنها سکونت دارد فریضه دائمی باشد. کسی که به جسد مرده هر آدم می رسد 7 روز نجس خواهد بود. وی باید خود را در روز سیوم و در روز هفتم با آن پاک گرداند و آنگاه پاک خواهد بود. ولی اگر خود را در روز سیوم و در روز هفتم پاک نگرداند پاک نخواهد بود. هر کسی که به مرده به جسد آدمی که مرده است رسیده خود را پاک نگردانیده باشد مسکن خداوند را پلید می سازد و آن کس از میان اسرائیل محو خواهد شد. زیرا که آبی پاک کننده بر وی پاشیده نشده است. از این رو وی ناپاک است. یعنی ناپاکی وی هنوز بر وی باقی است. این از شریعت. اگر کسی در خیمه بمیرد هر کی به آن خیمه درآید و هر چی در آن خیمه باشد 7 روز نجس خواهد بود. و هر ظرفی کشاده که سرپوشش بر آن محکم کرده نشده باشد نجس خواهد بود. و هر کی در صحرا به جسدی کسی با شمشیر کشته شده یا با اجل خود مرده یا با استخوان آدمی زاد و قبر وی می رسد 7 روز نجس خواهد بود. و بگذار برای شخصی نجس از خاکستر آن قربانی از بحر گناه سوزانیده شده بگیرند و آب روان بر آن در ظرف بریزند. و شخصی پاک زوفا گرفته در آن آب بغوطاند و بر خیمه و بر تمام کالا و بر کسانی که در آن بودند و بر شخصی که به استخوان یا به مقتول یا به جسد مرده یا به قبر رسیده است بپاشد. و شخصی پاک بر شخصی نجس در روز سیوم و در روز هفتم بپاشد و در روز هفتم او را پاک گرداند و آنگاه او لباسش را می شوید و در آب غسل می کند و شامگاه پاک خواهد بود. ولی اگر کسی نجس شده خود را پاک نگرداند آن کس از میان جماعت محو خواهد شد. زیرا که وی قدس خداوند را پلید کرده است. آبی پاک کننده بر وی پاشیده نشده است وی نجس است. و بگذار این برای آنها فریضه دائمی باشد. و کسی که آبی پاک کننده پاشیده است بگذار لباسش را بشوید. و کسی که به آبی پاک کننده رسیده است
تا شام نجس خواهد بود. و هر چیزی که شخصی نجس به آن رسیده باشد نجس خواهد بود و کسی که به آن برسد تا شام نجس خواهد بود. کتاب عددها باب 20. وفات مریم. و تمام جماعت بنی اسرائیل در ماه یکم به بیابان سین رسیدند و قوم در قادش اردو زدند و مریم در آنجا وفات یافت و در آنجا دفن کرده شد. در بیابان آب نبود و برای جماعت آب نبود و آنها به مقابل موسی و هارون جمع شدند. و قوم با موسی نزاع کرده گفتند کاش که ما هم می مردیم وقتی که برادران ما به حضور خداوند مردند. و چرا جماعت خداوند را به این بیابان آوردید تا که ما و چارپایان ما در اینجا بمیریم؟ و چرا ما را از مصر بیرون آوردید تا که ما را به این جای ناباب بیارید که جای زراعت و انجیر و انگور و انار نیست و آب هم برای نوشیدن نیست؟ و موسی و هارون از پیش جماعت نزد درآمدگاه خیمه جامع آمده بر روی خود افتادند و جلال خداوند به آنها ظاهر شد. موسی از صخره آب می‌بارد، گناه او. و خداوند با موسی سخن رانده گفت عصا را بگیر و تو و برادرت هارون جماعت را جمع کرده پیش نظر آنها به صخره بگوید که آب خود را بدهد و تو برای آنها از صخره آب برآورده جماعت و چارپایان آنها را خواهی نوشانید. و موسی عصا را از پیش خداوند گرفت چنان که به او امر فرموده بود. و موسی و هارون جماعت را نزد صخره جمع کردند و او به آنها گفت بشنوید ای سرکشان، آیا از این صخره آب برای شما بیرون آوریم؟ و موسی دست خود را برداشته صخره را با عصای خود 2 کرت زد و آبی بسیار بیرون آمد و جماعت و چارپایان آنها نوشیدند. و خداوند به موسی و هارون گفت از بس که شما به من ایمان نآوردید تا که قدسیت مرا پیش نظر بنی اسرائیل نشان دهید، بنابراین این جماعت را به زمینی که به آنها وعده کردم نخواهید آورد. این است آب مریبا، جایی که بنی اسرائیل با خداوند نزاع کردند و او قدسیت خود را در میان آنها ظاهر ساخت. گناه اصلاح ناپذیر ادوم. و موسی قاصدان را از قادش نزد پادشاه ادوم فرستاد تا که بگویند برادری تو اسرائیل چنین میگوید تمام مشقتی را که بر سر ما آمده است تو میدانی. پدران ما به مصر فرود آمدند و ما ایام زیادی در مصر ساکن بودیم و مصریان با ما و با پدران ما رفتاری بد کردند و ما سوی خداوند فغان کشیدیم و او آواز ما را شنید و الچی فرستاده ما را از مصر بیرون آورد و اینک ما در قادش می باشیم که شهر است در کنار حدود تو. لطفاً ما از زمین تو عبور کنیم، از کشتزار و تاکزار نخواهیم گذشت و آب از چاهان نخواهیم نوشید، از شاهراه خواهیم رفت، به طرف راست یا چپ تاب نخواهیم خورد تا دمی که از حدود تو عبور کنیم. ولی ادوم به او گفت از زمین من عبور نخواهی کرد وگرنه به پیشواز تو با شمشیر بیرون خواهم آمد. و بنی اسرائیل به وی گفتند ما از راههای عام روانه خواهیم شد و اگر من و رمه من از آب تو بنوشیم قیمت آن را خواهیم داد. هیچ زیانی به تو نخواهد رسید، فقط با پایهایم عبور خواهم کرد. ولی وی گفت عبور نخواهی کرد و ادوم با قوم زیاده و با دست قوی و پیشواز او بیرون آمد. و ادوم راضی نشد که از حدود خود برای عبور کردن اسرائیل راه دهد و اسرائیلیان از پیش او به طرف دیگر رو آوردند و آنها از قادش کوچ کردند و بنی اسرائیل تمام جماعتشان به کوه حور رسیدند. ففت هارون. و خداوند به موسی و هارون در کوه حور
نزد سرحد زمین ادوم سخن رانده گفت: هارون به قوم خود خواهد پیوست، زیرا که او به زمینی که من به بنی اسرائیل وعده کردم داخل نخواهد شد، به سبب آن که شما نزد آب میریبا از امر من سرکشی کردید. از هارون را با پسرش العازار بگیر و آنها را به کوه حور برار و لباس هارون را بکش و آن را به پسرش العازار بپوشان و هارون در آنجا وفات کرده و قوم خود خواهد پیوست. و موسی آنچنان که خداوند امر فرموده بود عمل کرد و آنها پیش نظر تمام جماعت به کوه حور برآمدند. و موسی لباس هارون را کشید و آن را به پسرش العازار پوشانید و هارون در آنجا بر سر کوه وفات یافت. و موسی و العازار از کوه فرود آمدند. و چون تمام جماعت دیدند که هارون مرده است، تمام خاندان اسرائیل 30 روز ماتم گرفتند. کتاب عددها باب 21. مار میسین، غلبه بر سیحون. و کنعانی پادشاه عراد که در جنوب ساکن بود، شنید که اسرائیل با راه اتاری می آید و او با اسرائیلیان جنگ کرد و بعضی را از آنها به اسیری برد. و اسرائیل برای خداوند نذر کرده گفت: اگر این قوم را به دست من بسپاری، شهرهای آنها را تماما تارومار خواهم کرد. و خداوند آواز اسرائیل را اجابت نموده، کنعانیان را به دست وی سپرد و وی آنها و شهرهای آنها را تماما تارومار کرد و آن مکان هارما نامیده شد. و از کوه قور با راه بحر قلزم کوچ کردند تا که زمین ادوم را دور زنند و در راه طاقت قوم تاق شد. و قوم از خدا و از موسی شکایت کرده گفتند: چرا ما را از مصر برآوردید تا که در بیابان بمیریم؟ زیرا که نه نان هست و نه آب و دل ما از این خوراک ناباب نفرت دارد. و خداوند مارهای زهردار را به ضد قوم فرستاد و آنها قوم را زهر زدند و مردم زیادی از اسرائیلیان مردند. و قوم نزد موسی آمده گفتند: ما گناه کردیم که از خداوند و از تو شکایت نمودیم. سوی خداوند دعا گوی تا که ماران را از ما دور کند. و موسی برای قوم دعا گفت. و خداوند به موسی گفت: برای خود مار زهردار بساز و آن را بر سر خاده بمان و هر مارگزیده اگر به آن نظر کند زنده خواهد ماند. و موسی ماری میسین ساخته بر سر خاده ماند و هرگاه کسی را مار زهر میزد، همین که وی به ماری میسین نظر میکرد زنده میماند. و بنی اسرائیل کوچ کرده در عبود اردو زدند و از عبود کوچ کرده در ایه اباریم در بیابانی که روبروی موآب به طرف طلوع آفتاب است اردو زدند. و از آنجا کوچ کرده در وادی زارد اردو زدند. از آنجا کوچ کرده به آن طرف ارنون که در بیابان بیرون از حدود اموریان می باشد اردو زدند. زیرا که ارنون سرحد موآب در میان موآب و اموریان است. بنابراین در کتاب جنگ‌های خداوند گفته شده است: از واحیب که در صوفه است و از وادی‌های ارنون گذشتیم و نیز از جریانگاه وادی‌ها که جانب مفقه آر میل می‌کنند و به حدود موآب می‌پیوندد و از آنجا به بیر کوچ کردند. این همان چاه است که خداوند درباره آن به موسی گفت: قوم را جمع کن تا که به آنها آب دهم. آنگاه اسرائیلیان این سرود را سراییدند: لبریز شوی چاه بسرایید به آن، چاهی که میران آن را حفره زدند. نجیبان قوم با چوب دست و عصاهای خود آن را کندند. و از بیابان به متانا کوچ کردند و از متانا به نهلیئیل و از نهلیئیل به بامود و از بامود به گی که در کشور موآب بر قله فسجه واقع است، بر قله‌ای که بر روی بیابان قد کشیده است. و اسرائیل به سیحون
پادشاه اموریان حاسدان را فرستاد تا که بگویند: خواهشمندم که از زمینت عبور کنم. به کشتزار و تاگزار داخل نخواهیم شد، از آب چاه نخواهیم نوشید، با شاهراه خواهیم رفت تا دمی که از حدود تو عبور کنیم. ولی سیحون برای عبور کردن اسرائیل از حدود خود راه نداد و سیحون تمام قوم خود را جمع کرد و به پیشواز اسرائیل به بیابان برآمد و به یاهس رسیده با اسرائیل جنگ کرد. و اسرائیل ورا به دم شمشیر زده زمینش را از ارنون تا یبوق و تا بنی عمون تصرف نمود، زیرا که سرحد بنی عمون مستحکم بود. و اسرائیل همه این شهرها را گرفت و اسرائیل در همه شهرهای اموریان در هشبون و در تمام دهاتش ساکن شد. زیرا که هشبون شهر سیحون پادشاه اموریان بود و او با پادشاه پیشتره موآب جنگ کرده تمام زمین ورا تا ارنون از دستش گرفته بود. بنابراین راویان میگویند: به هشبون بیایید، شهر سیحون بنا یافته آباد می شود، زیرا که آتش از هشبون برآمد و علنگه از شهر سیحون آر موآب را سوزانید و صاحبان بلندی های ارنون را. وای بر حال تو ای موآب، به هلاکت رسیدید ای قوم کموش. پسران خود را گریزه گردانید و دختران خود را به سیدون پادشاه اموریان به اسیری داد و ما به آنها تیر انداختیم و هشبون تا دیبون نابود شد و آنها را تا نوفح که نزد میدبا می باشد خرابزار گرداندیم. و اسرائیل در زمین اموریان مسکن گرفت. و موسی فرستاد که یعزیر را جاسوسی نمایند و دهات آن را ضبط کردند و اموریان را که در آنجا بودند به در راندند. و تاب خورده به راه باشان برآمدند و اوج پادشاه باشان با تمام قوم خود و مقابل آنها بیرون آمد تا که نزد ادرای جنگ کند. و خداوند به موسی گفت: از وی نترس، زیرا که ورا با تمام قومش و زمینش به دست تو می سپارم و با وی آنچنان عمل خواهی کرد چنان که با سیحون پادشاه اموریان که در هشبون ساکن بود عمل کردی. و او را با پسرانش و تمام قومش ضربه زدند و طوری که کسی از آنها باقی نماند و زمین او را تصرف کردند. کتاب عددها باب 22. بلعام. و بنی اسرائیل کوچ کرده در دشت‌های موآب در آن طرف اردن در نزدیکی یریحو اردو زدند. و بالاق ابن سیپور هر آنچه را که اسرائیل به اموریان کرده بود دید. و موآب از این قوم بغایت هراسان شد، زیرا که آنها سرشمار بودند. و موآب از بنی اسرائیل در اضطراب افتاد. و موآب به پیران مدیان گفت: الحال این جماعت هر آنچه را که در اطراف ماست خواهند لیسید، چنان که برزگاف سبزه صحرا را می لیسد. و بالاق ابن سیپور در آن زمین پادشاه موآب بود. و او قاصدان را به فتور که در ساحل نهر است نزد بلعام ابن بئور و زمین پسران قوم وی فرستاد تا که ورا خوانده بگویند: اینک قوم از مصر بیرون آمدند و آنها روی زمین را پوشانیدند و رو بر روی من مسکن گرفتند. و الحال لطفاً آمده این قوم را لعنت نما، زیرا که آنها از من قوی ترند. شاید کامیاب شوم و ما آنها را ضربه زنیم و من آنها را از این زمین بدر رانم، زیرا که می دانم هر کی را تو برکت دهی مبارک خواهد بود و هر کی را لعنت نمایی ملعون خواهد بود. و پیران موآب با پیران مدیان رفتند و مزد جادوگری وی در دستشان بود و نزد بلعام آمده سخنان بالاق را به وی گفتند. و او به آنها گفت: امشب در اینجا بمانید و چه طوری که خداوند به من بگوید به شما جواب خواهم گردانید. و سروران موآب نزد بلعام ماندند. و خدا نزد بلعام آمده گفت:
کیستند این کسانی که نزد تو می باشند؟ و بلعام به خدا گفت: بالاق ابن سیپور پادشاه موآب نزد من فرستاده است که اینک قوم از مصر برآمده روی زمین را پوشانیدند. اکنون آمده آنها را از برای من لعنت نما. شاید کامیاب شوم که با آنها جنگ کرده آنها را به در رانم. و خدا به بلعام گفت: با آنها نرو، آن قوم را لعنت ننما، زیرا که آنها قوم مبارکند. و بلعام بامدادان برخاسته به سروران بالاق گفت: به زمین خود بیروید، زیرا خداوند نمیخواهد به من اذن دهد که با شما بیروم. و سروران موآب برخاستند و نزد بالاق آمده گفتند: بلعام راضی نشد که با ما بیاید. و بالاق باز سرورانی را فرستاد که نظر به اینها بیشتر و محترمتر بودند. و آنها نزد بلعام آمده به وی گفتند: بالاق ابن سیپور چنین میگوید: لطفاً از آمدن نزد من روی نگردان، زیرا که تو را بغایت عزت و اکرام خواهم کرد و هر آنچه به من بگویی به جا خواهم آورد. لطفاً آمده از برای من این قوم را لعنت نما. و بلعام جواب گردانیده و بندگان بالاق گفت: اگرچه بالاق خانه خود را پر از نقره و طلا به من بدهد، فرمان خداوند خدای خود را نمیتوانم پایمال نموده کاری خرد یا بزرگ بکنم. و الحال لطفاً شما نیز امشب در اینجا بمانید تا بدانم که خداوند به من باز چی خواهد گفت. و خدا شبانه نزد بلعام آمده به وی گفت: مادامی که این آدمان برای خواندن تو آمدند، برخاسته با آنها بیرو، ولی فقط آنچه را که من به تو خواهم گفت به عمل آور. و بامدادان بلعام برخاست و مادخر خود را زین کرده با سروران موآب روانه شد. و خشم خدا برای رفتن او علنگه زد و فرشته خداوند در راه ایستاد تا که به او ممانعت رساند. و او بر مادخرش سوار بود و 2 نفرش همراهش بودند. و مادخر فرشته خداوند را دید که در سر راه ایستاده است و شمشیر برهنه‌اش در دست اوست. و مادخر از راه تاب خورده به کشتزار رفت. و بلعام مادخر را زد تا که آن را به راه برگرداند. و فرشته خداوند در پیراهه در میان تاگزار ایستاد که دیوار به این طرفش و دیوار به آن طرفش بود. و مادخر فرشته خداوند را دیده خود را به دیوار چسبانید و پای بلعام را به دیوار فشرد و او باز آن را زد. و فرشته خداوند آن سوتر گذشته در مکانی تنگ ایستاد که برای گشتن به طرف راست یا چپ راهی نبود. و مادخر فرشته خداوند را دیده زیر بلعام خوابید و خشم بلعام علنگه زد و او مادخر را با تیاقش زدن گرفت. و خداوند دهان مادخر را گشاد و آن به بلعام گفت: و تو چی کردم که مرا این 3 کرت زدی؟ و بلعام به مادخر گفت: زیرا که تو مرا به خشم آوردی. اگر شمشیر در دستم می بود، الحال تو را می کشتم. و مادخر به بلعام گفت: من آخر مادخری تو هستم که دیر وقت باز و تا امروز تو بر من سوار می شوی. آیا یگان وقت من عادت داشتم که با تو چنین رفتار کنم؟ و او گفت: نه. و خداوند چشمان بلعام را گشاد و او فرشته خداوند را دید که در سر راه ایستاده است و شمشیر برهنه در دستش و او خم شده پیش وی سجده کرد. و فرشته خداوند به او گفت: از برای چی مادخر خود را این 3 کرت زدی؟ اینک من برآمده‌ام تا که به تو ممانعت رسانم، زیرا که این راه و مدعای طبع من نیست. و مادخر مرا دیده این 3 کرت خود را از من کنار گرفت. اگر آن خود را از من کنار نمی گرفت، من حتی تو را الحال می کشتم، ولی آن را زنده می گذاشتم. و بلعام به فرشته خداوند گفت: من گناه کردم، زیرا ندانستم که تو به پیش من در سر راه ایستاده ای. و الحال اگر این در نظرت بد باشد، من خواهم برگشت. و فرشته خداوند به بلعام گفت: با این آدمان بیرو
ولیکن فقط سخنی را که من به تو خواهم گفت بگو. و بلعام با سروران بالاق رفت. و بالاق آمدن بلعام را شنیده به پیشواز او به شهر موآب که در سرحد ارنون در کنار حدودش بود بیرون آمد. و بالاق به بلعام گفت: من آخر برای خواندن تو فرستاده بودم، پس چرا نزد من نآمدی؟ آیا حقیقتا گمان میکنی که من نمیتوانم تو را عزت و اکرام نمایم؟ و بلعام به بالاق گفت: اینک نزد تو آمدم، الحال آیا من میتوانم چیزی بگویم؟ آنچه خدا در دهانم بگذارد همان را خواهم گفت. و بلعام با بالاق رفت و آنها به قریت حسود رسیدند. و بالاق گاوان و گوسفندان ذبح کرد و نزد بلعام و سرورانی که با او بودند فرستاد. و بامدادان بالاق بلعام را گرفت و او را به بلندی های بعل برآورد و او از آنجا یک قسم قوم را مشاهده نمود. کتاب عددها باب 23. بلعام، لعنت او به برکت مبدل شد. و بلعام به بالاق گفت: در اینجا برای من 7 قربانگاه بینا نما و 7 نرگاو و 7 خشخوار برای من در اینجا تیار کن. و بالاق آنچنان که بلعام گفت به عمل آورد و بالاق و بلعام بر هر قربانگاه نرگاو و خشخوار تقدیم کردند. و بلعام به بالاق گفت: نزد قربانی سوختنی خود بیست و من می روم. شاید خداوند به پیشواز من بیاید و هرچی او به من ظاهر نماید به تو خواهم گفت. و او به بلندی برآمد. و خدا به بلعام دچار آمد و وی به او گفت: 7 قربانگاه آراسته کردم و بر هر قربانگاه نرگاو و خشخوار تقدیم نمودم. و خداوند سخن به دهان بلعام گذاشته گفت: نزد بالاق برگرد و چنین بگو. و او نزد وی برگشت و اینک وی با همه سروران موآب نزد قربانی سوختنی خود ایستاده بود. و او مثل خود را آورده گفت: بالاق پادشاه موآب مرا از ارم از کوههای شرق آورد. بیا یعقوب را برای من لعنت نما و بیا اسرائیل را نفرین فرما. چگونه لعنت نمایم در صورتی که خدا لعنت ننموده است؟ و چگونه نفرین فرمایم در صورتی که خداوند نفرین نفرموده است؟ زیرا که از سری صخره ها ورا می بینم و از بالای تلها ورا مشاهده می نمایم. اینک قومی است که به تنهایی مسکن می گیرد و در میان خلقها خود را حساب نمی کند. کیست که غبار یعقوب را تواند بشمارد و خاک اسرائیل را به حساب آورد؟ بگذار جان من با ففت عادلان بمیرد و فرجام من مثل فرجام آنها باشد. و بالاق به بلعام گفت: و من چی کردی؟ تو را آوردم تا که دشمنانم را لعنت نمایی، ولی تو اینک برکت می دهی. و او جواب گردانیده گفت: من آخر آنچه را که خداوند به دهانم می گذارد باید عیناً بگویم. حق شمردن اسرائیل. و بالاق به او گفت: لطفاً با من به مکان دیگری بیا که از آنجا آنها را خواهی دید. فقط یک قسم آنها را خواهی دید ولی همه آنها را نخواهی دید و از آنجا آنها را برای من لعنت نما. و او را به میدان صوفیم بر قله فسجه برد و 7 قربانگاه بینا کرد و بر هر قربانگاه نرگاو و خشخوار تقدیم نمود. و به بالاق گفت: در اینجا نزد قربانی سوختنی خود بیست ولی من در آنجا ملاقات خواهم کرد. و خداوند با بلعام ملاقات نمود و سخن به دهان او گذاشته گفت: نزد بالاق برگرد و چنین بگو. و او نزد وی آمد و اینک وی نزد قربانی سوختنی خود با سروران موآب ایستاده بود و بالاق از او پرسید: خداوند چی گفت؟ و او مثل خود را آورده گفت: برخیز ای بالاق و بشنو و من گوش ده ای پسر سیپور. خدا آدمیزاد نیست که دروغ بگوید و پسر آدم نیست که از وعده خود پشیمان شود.
آیا او سخنی میگوید و به جا نمی آورد؟ و آیا او قول می دهد و اجرا نمی کند؟ اینک من مأمور شدم که برکت بدهم و او برکت داده است و من نمی توانم آن را باطل نمایم. او خباثت در یعقوب ندیده است و ناانصافی در اسرائیل مشاهده نکرده است. خداوند خدای آنها با آنهاست و نداهای شادی در شأن پادشاهشان در میان آنهاست. خدا آنها را از مصر بیرون آورد. او مثل شاخهای بز وحشی پرقوت است. و یقین یعقوب را به جودوی حاجت نیست و اسرائیل را به افسون حاجت نیست. هر وقت به یعقوب و به اسرائیل گفته خواهد شد که خدا چی کارها میکند. اینک این قوم مثل شیر ماده خواهند برخاست و مثل شیر نر بلند خواهند جست و تا نخجیر را نخورند و خون مقتولان را ننوشند نخواهند خوابید. و بالاق به بلعام گفت مادامی که نمی توانی آنها را لعنت نمایی لعنت ننما، اما آنها را برکت هم نده. و بلعام جواب گردانیده به بالاق گفت من آخر به تو سخن رانده گفته بودم که هر آنچه خداوند بگوید همان را به عمل خواهم آورد. و بالاق به بلعام گفت لطفاً بیا تا که تو را به مکان دیگری ببرم. شاید آن به نظر خدا پسند آید و تو از آنجا آنها را برای من لعنت نمایی. و بالاق بلعام را به قله فعور که بر روی بیابان قد کشیده است برد. و بلعام به بالاق گفت برای من در اینجا 7 قربانگاه بساز و برای من در اینجا 7 نرگاو و 7 قشقار مهیا نما. و بالاق آنچنان که بلعام گفت عمل کرد و بر هر قربانگاه نرگاو و قشقار تقدیم نمود. کتاب عددها باب 24. بلعام باز برای اسرائیل نیکویی را پیشگویی میکند. و بلعام دید که اسرائیل را برکت دادن به نظر خداوند پسند می آید، بنابراین مثل دفعه‌های پیشتره برای عمل افسون نرفت بلکه سوی بیابان روی آورد. و بلعام چشمانش را بالا کرده اسرائیل را دید که بر حسب سبطهایش مسکن گرفته است و روح خدا بر او فرو ریخت. و او مثل خود را آورده گفت این است نطق بلعام ابن بعور، نطق مردی که چشمش واز شده است، نطق کسی که سخنان خدا را می شنود، رؤیاهای قادر را معاینه می نماید، فرو می غلطد ولی چشمانش گشاده می باشد. چه زیباست خیمه های تو ای یعقوب و مسکن های تو ای اسرائیل. آنها مثل جویبارها به هر طرف جاری می شود، مثل باغ‌های کنار نهر است، مثل درختان عود که خداوند شنانده باشد، مثل درختان ارض نزد آب هاست. ستیل‌های آب او لبریز خواهد شد و تخمی او در آب‌های فراوان خواهد بود و پادشاه او از عجج برتری پیدا خواهد کرد و مملکت او سربلند خواهد گردید. خدا او را از مصر بیرون آورد. او مثل شاخهای بز وحشی پرقوت است. حلقها را که دشمنان اویند نیست خواهد کرد و استخوان‌های آنها را خواهد شکست و آنها را با تیرهای خود خواهد دوخت. مانند شیر نر و مانند شیر ماده چوکیده در کمین خوابیده است. کیست که او را برخیزاند؟ هر کی تو را برکت دهد بگذار مبارک باشد و هر کی تو را لعنت نماید بگذار ملعون باشد. و خشم بالاق بر بلعام علنگه گرفت و از یأس او کفهایش را به هم زد و بالاق به بلعام گفت تو را خواندم تا که دشمنانم را لعنت نمایی و اینک تو این 3 کرت پی هم برکت می دهی. و الحال به مکان خود بگریز. می خواستم تو را بغایت عزت و اکرام نمایم ولی اینک خداوند تو را از عزت محروم کرد. و بلعام به بالاق گفت من آخر به قاصدان تو نیز که نزد من فرستاده بودی سخن رانده گفتم. اگرچه بالاق خانه خود را پر از نقره و طلا به من بدهد، فرمان خداوند را نمی توانم پایمال نموده
به دلخواه خود نیکی یا بدی بکنم. آنچه خداوند بگوید همان را خواهم گفت. و الحال اینک من نزد قوم خود می روم. بیا من تو را آگاه نمایم که این قوم به قوم تو چه خواهند کرد. نبوت بلعام. و او مثل خود را آورده گفت: این است نطق بلعام ابن بعور، نطق مردی که چشمانش باز شده است، نطق کسی که سخنان خدا را می شنود و افکار حق تعالی را می داند. رؤیاهای قادر را معاینه می نماید. فرو می غلطد ولی چشمانش گشاده می باشد. آن را می بینم ولی که نه حاضره را. آن را معاینه می نمایم ولی آن نزدیک نیست. ستاره از یعقوب طلوع خواهد نمود و چوب دست سلطنت از اسرائیل خواهد برخاست و حدود موآب را سر تا سر تار و مار خواهد کرد و تمام بنی شیت را به هلاکت خواهد رسانید و ادوم زیردست خواهد شد و سعیر زیردست دشمنانش خواهد شد و اسرائیل کامیاب خواهد گردید. و آنکه از یعقوب به میدان می آید سلطنت خواهد راند و آنچه را که از شهر باقی مانده باشد نیست و نابود خواهد کرد. و عمالق را دید و مثل خود را آورده گفت: عمالق اولی خلق هاست و آخرش نیست و نابود شدن است. و قینیان را دید و مثل خود را آورده گفت: مسکن تو مستحکم است و لانه تو در صخره گذاشته شده است، اما قاین ولنگار خواهد شد و قریبی تو را اشور به اسیری خواهد برد. و مثل خود را آورده گفت: هیهات از زمانی که خدا این را به عمل آورد کیست که تواند زنده ماند؟ و کشتی ها از جانب کتیم خواهند آمد و اشور را مغلوب خواهند کرد و ایبر را مغلوب خواهند کرد، ولی آنها نیز نیست و نابود خواهند شد. و بلعام برخاست و رفته به مکان خود برگشت و بالاق نیز به راه خود رفت. کتاب عددها باب 25. اسرائیل برای معصیت جزا یافت. و اسرائیل در شیتیم ساکن شد و قوم با دختران موآب زنا کردن گرفتند. و آنها قوم را به ذبح‌های خدایان خود می خواندند و قوم می خوردند و به خدایان آنها سجده می بردند. و اسرائیلیان و به الفعور انگل شدند و خشم خداوند بر اسرائیل علنگه زد. و خداوند به موسی گفت: همه سرداران قوم را بگیر و آنها را برای خداوند زیر آفتاب به دار بکش تا که شدت غضب خداوند از اسرائیل برگردد. و موسی به داوران اسرائیل گفت: هر کدامتان آدمان خود را که به الفعور انگل شده باشند بکشید. و اینک مرد از بنی اسرائیل آمده زنی مدیانی را پیش نظر موسی و پیش نظر تمام جماعت بنی اسرائیل نزد برادران خود آورد، در صورتی که آنها نزد درآمدگاه خیمه جامع می گریستند. و فینحاس ابن العازار ابن هارون کاهن این را دید و از میان جماعت برخاسته نیزه را به دست خود گرفت و از قفای آن مرد اسرائیلی به حجره داخل شده هر دویشان مرد اسرائیلی و زن را به شکمش خلانید و وبا از بنی اسرائیل برطرف شد. و مردگان از وبا 24,000 نفر بودند. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: فینحاس ابن العازار ابن هارون کاهن غضب مرا از بنی اسرائیل دور کرد، چون که با رشک من در میان آنها رشک کرد و من بنی اسرائیل را با رشک خود محو نکردم. بنابراین بگو: اینک من عهد آسایشتگی خود را به او می دهم و آن برای او و برای نسل او بعد از او عهد کهانت ابدی خواهد بود، چون که او برای خدای خود رشک کرده بنی اسرائیل را کفارت نمود. و نام آن مرد اسرائیلی مقتول که با زن مدیانی کشته شد زمری ابن سالو بود که وی رئیس یک خانواده شمعونیان بود.
و نام آن زنی میدیانی که کشته شد آزبی بنت سور بود که پدرش سردار خانواده قبیله در میدیان بود. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: با میدیانیان عداوت نموده آنها را شکست دهید، زیرا که آنها با نیرنگ‌های خود به شما دشمنی می‌کنند و در واقعه فور و در مسئله خواهر خود آزبی بنت رئیس میدیان که در روز وبا در واقعه فور کشته شد شما را فریفته کردند. کتاب عددها باب 26 سرشماری نسل جوان. و بعد از وبا چنین واقع شد که خداوند به موسی و به العازار ابن هارون کاهن سخن رانده گفت: تمام جماعت بنی اسرائیل را بر حسب خاندانهای آنها از 20 ساله و بالاتر، یعنی همه آنهایی را که به لشکر اسرائیل می روند، سراسر در شمار آورید. و موسی و العازار کاهن به آنها در دشت‌های موآب نزد اردن در رو بروی یریحو سخن رانده گفتند: از 20 ساله و بالاتر در شمار آورید، چنان که خداوند به موسی و به بنی اسرائیل که از زمین مصر بیرون آمدند امر فرموده بود. ریوبین نخست‌زاده اسرائیل، بنی ریوبین، از هنوخ قبیله هنوخیان، از فلو قبیله فلوئیان، از حسرون قبیله حسرونیان، از کرمی قبیله کرمیان. اینهایند قبیله های ریوبینیان و در شمار آورده شدگان آنها 43730 نفر بودند. و بنی فلو الیاب، و بنی الیاب نموئیل و داتان و ابیرام، همان داتان و ابیرام که کلان شوندگان جماعت بوده و ضد موسی و هارون با یکجایگی دسته قوره فتنه انداخته بودند وقتی که آنها به ضد خداوند فتنه انداختند. و زمین دهان خود را گشاده آنها را با قوره فرو برده بود وقتی که آن دسته مردند و آتش 250 نفر را سوزانید و آنها به علامت مبدل شدند. ولی بنی قوره نمردند. بنی شمعون بر حسب قبیله های آنها: از نموئیل قبیله نموئیلیان، از یامین قبیله یامینیان، از یاکین قبیله یاکینیان، از زارح قبیله زارحیان، از شاول قبیله شاولیان. اینهایند قبیله های شمعونیان 22200 نفر. بنی جاد بر حسب قبیله های آنها: از صفون قبیله صفونیان، از حجی قبیله حجیان، از شونی قبیله شونیان، از آزنی قبیله آزنیان، از ایری قبیله ایریان، از ارود قبیله ارودیان، از اریلی قبیله اریلیان. اینهایند قبیله های بنی جاد بر حسب در شمار آورده شدگان آنها 40500 نفر. بنی یهودا، ایر و اونان، و ایر و اونان در زمین کنعان مردند. و بنی یهودا بر حسب قبیله های آنها اینهایند: از شیلا قبیله شیلائیان، از فارس قبیله فارسیان، از زارح قبیله زارحیان. و بنی فارس اینهایند: از حسرون قبیله حسرونیان، از حامول قبیله حامولیان. اینهایند قبیله های یهودا بر حسب در شمار آورده شدگان آنها 76500 نفر. بنی اساکار بر حسب قبیله های آنها: از تولا قبیله تولائیان، از فووا قبیله فووائیان، از یاشوف قبیله یاشوویان، از شمرون قبیله شمرونیان. اینهایند قبیله های اساکار بر حسب در شمار آورده شدگان آنها 64300 نفر. بنی زبولون بر حسب قبیله های آنها: از سارد قبیله ساردیان، از ایلون قبیله ایلونیان، از یحلئیل قبیله یحلئیلیان،
اینهایند قبیله های زبولونیان بر حسب در شمار آورده شدگان آنها 60500 نفر. بنی یوسف بر حسب قبیله های آنها منشه و افرایم. بنی منشه از ماکیر قبیله ماکیریان و ماکیر جلعاد را به دنیا آورد. از جلعاد قبیله جلعادیان. اینهایند بنی جلعاد. از یازر قبیله یازریان، از هیلق قبیله هیلقیان و از اسریئیل قبیله اسریئیلیان و از شاکم قبیله شاکمیان و از شمیدا قبیله شمیداییان و از هیفر قبیله هیفریان. و سلافحاد ابن هیفر پسری نداشت، بلکه دخترانش بودند و نام دختران سلافحاد این است: مهلا، نوعا، حاجلا، میلکا و تیرسا. اینهایند قبیله های منشه و در شمار آورده شدگان آنها 52700 نفر بودند. اینهایند بنی افرایم بر حسب قبیله های آنها: از شوتاله قبیله شوتالهیان، از باکر قبیله باکریان، از تهن قبیله تهنیان. و اینهایند بنی شوتاله از ایران قبیله ایرانیان. اینهایند قبیله های بنی افرایم بر حسب در شمار آورده شدگان آنها 32500 نفر. اینهایند بنی یوسف بر حسب قبیله های آنها: بنی بنیامین بر حسب قبیله های آنها: از بالا قبیله بالاییان، از اشبیل قبیله اشبیلیان، از اهیرام قبیله اهیرامیان، از شفوفام قبیله شفوفامیان، از حوفام قبیله حوفامیان. و بنی بالا اینهایند: ارد و نعمان. از ارد قبیله اردیان، از نعمان قبیله نعمانیان. اینهایند بنی بنیامین بر حسب قبیله های آنها و در شمار آورده شدگان آنها 45800 نفر بودند. اینهایند بنی دان بر حسب قبیله های آنها: از شوهام قبیله شوهامیان. اینهایند قبیله های دان بر حسب قبیله های آنها. همه قبیله های شوهامیان بر حسب در شمار آورده شدگان آنها 64400 نفر بودند. بنی آشر بر حسب قبیله های آنها: از یمنا قبیله یمناییان، از یشوی قبیله یشوییان، از بریعا قبیله بریعاییان، از بنی بریعا، از هیبر قبیله هیبریان، از میلکیل قبیله میلکیلیان. و نام دختر آشر ساره بود. اینهایند قبیله های بنی آشر بر حسب در شمار آورده شدگان آنها 53400 نفر بودند. بنی نفتالی بر حسب قبیله های آنها: از یحسئیل قبیله یحسئیلیان، از جونی قبیله جونیان، از یسر قبیله یسریان، از شیلیم قبیله شیلیمیان. اینهایند قبیله های نفتالی بر حسب قبیله های آنها و در شمار آورده شدگان آنها 45400 نفر بودند. اینهایند در شمار آورده شدگان بنی اسرائیل 601730 نفر. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: به اینها بر حسب شماره نامها زمین باید برای مالکیت تقسیم کرده شود. با آنکه سرشمار است ملکش را زیادتر بده و با آنکه کم شمار است ملکش را کمتر بده. به هر یک ملک وی باید موافق در شمار آورده شدگانش داده شود. زمین باید فقط از روی قرعه تقسیم کرده شود. بر طبق نامهای سبطهای پدران خود آنها باید ملک بگیرند. هم به آنهایی که سرشمارند و هم به آنهایی که کم شمارند ملکشان باید از روی قرعه تقسیم کرده شود. و اینهایند در شمار آورده شدگان لیوی بر حسب قبیله های آنها: از جرشون قبیله جرشونیان، از قهات قبیله قهاتیان، از مراری قبیله مراریان.
اینهایند قبیله های لیوی: قبیله لیبنیان، قبیله هبرونیان، قبیله محلیان، قبیله موشیان، قبیله قورهیان. و قحات امرام را به دنیا آورد. و نام زن امرام یوکابد بود که او دختری لیوی بود و او را زن لیوی در مصر زاییده بود. و او برای امرام هارون و موسی و خواهرشان مریم را زایید. و برای هارون ناداب، ابیهو، العازار و ایتامار زاییده شدند. ولی ناداب و ابیهو مردند وقتی که آتش بیگانه به حضور خداوند تقدیم کردند. و در شمار آورده شدگان آنها، یعنی مردینه از یک ماهه و بالاتر، 23,000 نفر بودند. زیرا که آنها در میان بنی اسرائیل در شمار آورده نشده بودند، چون که به آنها در میان بنی اسرائیل مالکیت داده نشده است. اینهایند در شمار آورده شدگان به واسطه موسی و العازار کاهن، وقتی که آنها بنی اسرائیل را در دشت‌های موآب نزد اردن در رو بروی یریحو در شمار آوردند. و در میان آنها کسی نبود از آنهایی که موسی و هارون کاهن در شمار آورده بودند وقتی که بنی اسرائیل را در بیابان سینا در شمار آوردند. زیرا که خداوند به آنها گفته بود: به یقین آنها در بیابان خواهند مرد و از آنها بجز کالب ابن یفونه و یهوشع ابن نون کسی باقی نماند. کتاب عددها باب 27. دستورات درباره میراث. و دختران سلوفحاد ابن حیفر ابن جلعاد ابن ماکر ابن منشه که از قبیله های منشه ابن یوسف بودند نزدیک آمدند و این هاست نامهای دخترانش: مهلا، نوآه، حاجلا، میلکا و تیرسا. و به حضور موسی و به حضور العازار کاهن و به حضور رئیسان و تمام جماعت نزد در خیمه جامع ایستاده گفتند: پدر ما در بیابان مرد و او در میان آن دسته نبود که بر ضد خداوند در دسته قوره جمع شده بودند، بلکه در گناه خود مرد و پسر نداشت. پس چرا نام پدر ما از باعث آن که پسر ندارد از میان قبیله او نیست شود؟ لطفاً به ما در میان برادران پدر ما ملک بده. و موسی دعوای آنها را به حضور خداوند آورد. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: دختران سلوفحاد درست میگویند و آنها در میان برادران پدرشان ملک میراثی بده و ملک پدرشان را به آنها بسپار. و به بنی اسرائیل سخن رانده بگو: اگر کسی بمیرد و پسر نداشته باشد، ملک او را به دخترش بسپارید. و اگر او دختر نداشته باشد، ملک او را به برادرانش بدهید. و اگر برادر نداشته باشد، ملک او را به برادر پدرش بدهید. و اگر پدر او برادر نداشته باشد، ملک او را به کسی بدهید که از قبیله او خویش نزدیکترش باشد تا که آن را تصرف نماید. و بگذار این برای بنی اسرائیل فریضه شرعی باشد، چنان که خداوند به موسی امر فرموده است. موسی به وفات تیار می شود. جانشین او یهوشع ابن نون. و خداوند به موسی گفت: به این کوه اباریم برو و زمینی را که من به بنی اسرائیل می دهم ببین. و هنگامی که آن را ببینی، تو نیز به قوم خود خواهی پیوست، چنان که برادرت هارون بپیوست. از باعث آن که شما در بیابان سین وقتی که جماعت نزاع کردند و فرمان من مقابلت نمودید و قدسیت مرا نزد آب پیش نظر آنها ظاهر نساختید که آب میریبای قادش در بیابان سین بود. و موسی به خداوند سخن رانده گفت: بگذار خداوند که خدای روح‌های تمام نوع بشر است، کسی را بر این جماعت تعیین نماید
که وی پیشاپیش آنها بیرون رود و پیشاپیش آنها داخل شود، آنها را بیرون برد و آنها را داخل کند، تا که جماعت خداوند مثل گوسفندان بیچوپان نباشند. و خداوند به موسی گفت: یهوشع ابن نون را که مرد صاحب روح است برای خود بگیر و دست خود را بر او بمان و او را به حضور العازار کاهن و به حضور تمام جماعت پیشنهاد کن و او را پیش نظر آنها تعیین نما و از شکوه خود به او بده، تا که تمام جماعت بنی اسرائیل به او گوش دهند. و او به حضور العازار کاهن ایستد، تا که برای او حکم اوریم را به حضور خداوند بپرسد. از روی فرمان وی باید او و تمام بنی اسرائیل با او و تمام جماعت بیرون روند و از روی فرمان وی داخل شوند. و موسی آنچنان که خداوند به او امر فرموده بود عمل نمود و یهوشع را گرفته به حضور العازار کاهن و به حضور تمام جماعت پیشنهاد کرد و دستهای خود را بر او گذاشت و او را تعیین نمود، چنان که خداوند به واسطه موسی گفته بود. کتاب عددها باب 28. ترتیب تقدیم کردن قربانی ها. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و بنی اسرائیل امر فرما و به آنها بگو: قربانی مرا، یعنی نان مرا که برای قربانی آتشین من است و عطر گوارای من است، رعایه نموده در سر وقتش تقدیم کنید. و به آنها بگو: این از قربانی آتشینی که باید به خداوند تقدیم کنید. بره های نر یک ساله بی عیب هر روز 2 عدد برای قربانی سوختنی دائمی. یک بره را در صبح تقدیم نما و بره دیگر را شامگاه تقدیم نما. و برای هدیه آردی به اندازه 1 عشر ایفه آرد مهینه که با 4 هین روغن زیتون کوفته آمیخته شده باشد. این قربانی سوختنی دائمی است که در کوه سینا همچون عطر گوارا و قربانی آتشین برای خداوند به عمل آورده شده بود. و هدیه ریختنی آن 4 هین برای هر بره است. این هدیه ریختنی شراب را برای خداوند در مکان مقدس بریز و بره دیگر را شامگاه تقدیم نما، مثل هدیه آردی صبح و مثل هدیه ریختنی آن تقدیم نما، تا که قربانی آتشین و عطر گوارا برای خداوند باشد. و در روز شنبه 2 بره نر 1 ساله بی عیب و برای هدیه آردی 2 عشر آرد مهین آمیخته با روغن و هدیه ریختنی آن. این قربانی سوختنی برای هر روز شنبه می باشد و علاوه قربانی سوختنی دائمی و هدیه ریختنی آن. و در 9 ماه‌های خود قربانی سوختنی برای خداوند تقدیم نمایید. 2 نرگاو جوان، 1 قوچقار و 7 بره نر 1 ساله بی عیب. و هدیه آردی به اندازه 3 عشر آرد مهین آمیخته با روغن برای هر نوگاو. و هدیه آردی به اندازه 3 عشر آرد مهین آمیخته با روغن برای هر نرگاو. و هدیه آردی به اندازه 2 عشر آرد مهین آمیخته با روغن برای هر قوچقار. و هدیه آردی به اندازه 1 عشر آرد مهین آمیخته با روغن برای هر بره، تا که قربانی سوختنی عطر گوارا قربانی آتشین برای خداوند باشد. و هدیه های ریختنی آنها به اندازه نصف هین شراب برای هر نرگاو باید باشد و 3 هین برای هر قوچقار و 4 هین برای هر بره. این از قربانی سوختنی هر 1 ماه در ماه‌های سال. و 1 نربوز برای قربانی گناه و علاوه قربانی سوختنی دائمی و هدیه ریختنی آن باید تقدیم کرده شود. و در ماه 1 در روز 14 ماه فصح برای خداوند است. و در روز 15 این ماه عید است. 7 روز باید فطیر خورده شود.
در روز اول جمع آمد مقدس است، هیچ کاری پرزحمت نکنید و قربانی آتشین، قربانی سوختنی برای خداوند تقدیم کنید. 2 نرگاو جوان، 1 قوشقار و 7 بره نر 1 ساله. بگذار آنها برای شما به عیب باشد. و هدیه آردی آنها، آردی مهین آمیخته با روغن 3 عشر برای هر نرگاو و 2 عشر برای هر قوشقار تقدیم کنید. و 1 عشر برای هر بره از آن 7 بره تقدیم نما. و 1 نربوز برای قربانی گناه تا که شما را کفارت نماید. اینها را به علاوه قربانی سوختنی صبح که قربانی سوختنی دائمی است تقدیم کنید. همین طور هر روز از آن 7 روز به عمل آورید. نان هدیه آتشین عطر گوارا برای خداوند است. این باید به علاوه قربانی سوختنی دائمی و هدیه ریختنی آن تقدیم کرده شود. و در روز هفتم بگذار جمع آمد مقدس برای شما باشد. هیچ کاری پرزحمت نکنید. و در روز نوبرها وقتی که هدیه آردی تازه برای خداوند در عید هفته های خود تقدیم می نماید، بگذار جمع آمد مقدس برای شما باشد. هیچ کاری پرزحمت نکنید. و قربانی سوختنی همچون عطر گوارا برای خداوند تقدیم کنید. 2 نرگاو جوان، 1 قوشقار و 7 بره نر 1 ساله. و هدیه آردی آنها، آردی مهین آمیخته با روغن 3 عشر برای هر نرگاو و 2 عشر برای هر قوشقار و 1 عشر برای هر بره از آن 7 بره و 1 نربوز تا که شما را کفارت نماید. آنها را به علاوه قربانی سوختنی دائمی و هدیه آردی آن تقدیم نماید. با هدیه ریختنی آنها برای شما به عیب باشد. کتاب عددها باب 29. قربانی های عیدهای ماه هفتم. و در ماه هفتم در روز یکم ماه بگذار جمع آمد مقدس برای شما باشد. هیچ کاری پرزحمت نکنید. بگذار آن برای شما روز نواختن کرنه ها باشد. و قربانی سوختنی همچون عطر گوارا برای خداوند تقدیم کنید. 1 نرگاو جوان، 1 قوشقار، 7 بره نر 1 ساله به عیب. و هدیه آردی آنها، آردی مهین آمیخته با روغن 3 عشر برای هر نرگاو، 2 عشر برای هر قوشقار و 1 عشر برای هر بره از آن 7 بره و 1 نربوز برای قربانی گناه تا که شما را کفارت نماید. و علاوه قربانی سوختنی نوماه و هدیه آردی آن و قربانی سوختنی دائمی و هدیه آردی آن و هدیه های ریختنی آنها بر طبق دستور آنها تا که عطر گوارا و قربانی آتشین برای خداوند باشد. و در روز دهم این ماه بگذار جمع آمد مقدس برای شما باشد و شما جانهای خود را اذیت دهید. هیچ کار نکنید. و قربانی سوختنی برای خداوند همچون عطر گوارا تقدیم کنید. 1 نرگاو جوان، 1 قوشقار و 7 بره نر 1 ساله که برای شما به عیب باشد. و هدیه آردی آنها، آردی مهین آمیخته با روغن 3 عشر برای هر نرگاو، 2 عشر برای 1 قوشقار و 1 عشر برای هر بره از آن 7 بره و 1 نربوز برای قربانی گناه و علاوه قربانی گناه روز کفارت و قربانی سوختنی دائمی با هدیه آردی آن و با هدیه های ریختنی آنها. و در روز 15 ماه هفتم بگذار جمع آمد مقدس برای شما باشد. هیچ کاری پرزحمت نکنید و عید خداوند را 7 روز عید کنید. و قربانی سوختنی، قربانی آتشین، عطر گوارا برای خداوند تقدیم کنید. 15 نرگاو جوان، 2 قوشقار و 14 بره نر 1 ساله که به عیب باشد.
و هدیه آردی آنها، آرد مهین آمیخته با روغن 3 عشر برای هر نرگاو از آن 13 نرگاو، 2 عشر برای هر قشخوار از آن 2 قشخوار و 1 عشر برای هر بره از آن 14 بره و 1 نربز برای قربانی گناه به علاوه قربانی سوختنی دائمی با هدیه آردی و هدیه ریختنی آن. و در روز دوم 12 نرگاو جوان، 2 قشخوار، 14 بره نر 1 ساله که بی عیب باشد و هدیه های آردی آنها و هدیه های ریختنی آنها برای نرگاوها، قشخوارها و بره ها موافق شماره آنها بر طبق دستور. و 1 نربز برای قربانی گناه و علاوه قربانی سوختنی دائمی با هدیه آردی آن و با هدیه های ریختنی آنها. و در روز سیوم 11 نرگاو، 2 قشخوار، 14 بره نر 1 ساله که بی عیب باشد و هدیه های آردی و هدیه های ریختنی آنها برای نرگاوها، قشخوارها و بره ها موافق شماره آنها بر طبق دستور. و 1 نربز برای قربانی گناه و علاوه قربانی سوختنی دائمی با هدیه آردی و هدیه های ریختنی آن. و در روز چهارم 10 نرگاو، 2 قشخوار، 14 بره نر 1 ساله که بی عیب باشد و هدیه های آردی و هدیه های ریختنی آنها برای نرگاوها، قشخوارها و بره ها موافق شماره آنها بر طبق دستور. و 1 نربز برای قربانی گناه و علاوه قربانی سوختنی دائمی با هدیه آردی و هدیه ریختنی آن. و در روز پنجم 9 نرگاو، 2 قشخوار، 14 بره نر 1 ساله که بی عیب باشد و هدیه های آردی و هدیه های ریختنی آنها برای نرگاوها، قشخوارها و بره ها موافق شماره آنها بر طبق دستور. و 1 نربز برای قربانی گناه و علاوه قربانی سوختنی دائمی با هدیه آردی و هدیه ریختنی آن. و در روز ششم 8 نرگاو، 2 قشخوار، 14 بره نر 1 ساله که بی عیب باشد و هدیه های آردی و هدیه های ریختنی آنها برای نرگاوها، قشخوارها و بره ها موافق شماره آنها بر طبق دستور. و 1 نربز برای قربانی گناه و علاوه قربانی سوختنی دائمی و هدیه آردی و هدیه های ریختنی آن. و در روز هفتم 7 نرگاو، 2 قشخوار، 14 بره نر 1 ساله که بی عیب باشد و هدیه های آردی و هدیه های ریختنی آنها برای نرگاوها، قشخوارها و بره ها موافق شماره آنها بر طبق دستور. و 1 نربز برای قربانی گناه و علاوه قربانی سوختنی دائمی و هدیه آردی و هدیه ریختنی آن. در روز هشتم بگذار جشن برای شما باشد. هیچ کاری پرزحمت نکنید. و قربانی سوختنی، قربانی آتشین، عطر گوارا برای خداوند تقدیم کنید. 1 نرگاو، 1 قشخوار، 7 بره نر 1 ساله که بی عیب باشد و هدیه آردی و هدیه های ریختنی آنها برای نرگاو، قشخوار و بره ها موافق شماره آنها بر طبق دستور. و 1 نربز برای قربانی گناه به علاوه قربانی سوختنی دائمی و هدیه آردی و هدیه ریختنی آن. اینها را برای خداوند در عیدهای خود تقدیم نماید به علاوه نذرها و خیرات خود، قربانی های سوختنی خود و هدیه های آردی خود و هدیه های ریختنی خود و قربانی های سلامتی خود. کتاب عددها باب 30. دستورات درباره نذرها. و موسی بر طبق هر آنچه خداوند به موسی امر فرموده بود و بنی اسرائیل سخن راند. و موسی به سرداران سبطهای بنی اسرائیل سخن رانده گفت: این است آنچه خداوند امر فرموده است. اگر کسی برای خداوند نذر کند
یا که قسم خورده نفس خود را از چیز منع نماید، پس نباید قول خود را باطل کند، بلکه بر طبق هر آنچه از دهانش برآمده است باید عمل نماید. و اگر زنی در خانه پدرش در ایام جوانیش برای خداوند نذر کرده نفس خود را از چیز منع نماید و پدرش نذر او را بشنود که وی نفس خود را از چیز منع نموده است و پدرش در این بابت خاموش ماند، پس همه نذرهای وی قائم خواهد بود و هر منعی که وی بر نفس خود گذاشته است باید به عمل آورده شود. ولی اگر پدرش در روزی که شنید به وی اعتراض نماید، هر نذر وی و هر منعی که وی بر نفس خود گذاشته است به عمل نخواهد آمد و خداوند او را خواهد آمرزید، زیرا که پدرش به وی مانع شده است. و اگر وی شوهر کند و نذرهایش یا قول دهانش که منع به واسطه آن بر نفس خود گذاشته است بر گردنش باشد و شوهرش بشنود و در روزی که شنید در این بابت خاموش ماند، پس نذرهای وی قائم خواهد بود و منعهایی که وی بر نفس خود گذاشته است باید به عمل آورده شود. ولی اگر شوهرش در روزی که شنید به وی اعتراض نماید و وی نذری را که بر گردن وی است و قول دهانش را که منع به واسطه آن بر نفس خود گذاشته است باطل کند، خداوند او را خواهد آمرزید. ولیکن نذر بیوه و زنی طلاق گرفته، یعنی هر منعی که وی بر نفس خود گذاشته است باید از جانب وی به عمل آورده شود. و اگر زنی در خانه شوهرش نذر کند یا که قسم خورده نفس خود را از چیز منع نماید و شوهرش بشنود و در این بابت خاموش مانده به وی اعتراض ننماید، همه نذرهای وی قائم خواهد بود و هر منعی که وی بر نفس خود گذاشته است باید به عمل آورده شود. و اگر شوهری وی در روزی که شنید آنها را باطل کند، هر قولی که درباره نذرهایش و منع نفسش از دهان وی برآمده است قائم نخواهد بود. شوهرش آنها را باطل نموده است و خداوند او را خواهد آمرزید. هر نذر و هر منعی که برای اذیت دادن نفس وی باشد، شوهرش می تواند آن را قائم گرداند و شوهرش می تواند آن را باطل کند. و اگر شوهرش در این بابت از امروز تا فردا خاموش ماند، او با همین همه نذرهای وی را یا همه منعهای را که بر گردن وی است قائم گردانیده است، از بس که او در روزی که شنید در این بابت خاموش ماند با همین آنها را قائم گردانید. و اگر او بعد از شنیدنش آنها را باطل کند، گناه وی را او به گردن خود می گیرد. این از فرایضی که خداوند به موسی امر فرمود عاید به مناسبت‌های بین شوهر و زن او، بین پدر و دختر او در ایام جوانی وی، وقتی که در خانه پدرش می باشد. کتاب عددها باب 31. داوری بر میدیانیان. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: انتقام بنی اسرائیل را از میدیانیان بگیر، بعد از آن به قوم خود خواهی پیوست. و موسی به قوم سخن رانده گفت: از میان خود آدمان را برای لشکر مسلح نمایید تا که آنها به میدیان هجوم کرده انتقام خداوند را از میدیان بگیرند. 1000 نفر از هر سبط از همه سبط‌های اسرائیل به لشکر بفرستید و از قبیله های اسرائیل 1000 نفر از هر سبط، جمع 12000 نفر جنگاوران مسلح سپرده شدند. و موسی آنها را 1000 نفر از هر سبط به جنگ فرستاد، آنها را با فینحاس ابن العازار کاهن که کالای مقدس و کرنیها برای نواختن در دستش بود به جنگ فرستاد. و آنها با میدیان چنان که خداوند به موسی امر فرموده بود جنگ کردند و همه مردها را کشتند. و در میان مقتولان پادشاهان میدیان، اوی، راقم، سور، هور و ربع را،
یعنی 5 پادشاه میدیان را کشتند و بلعام ابن بئور را با شمشیر کشتند و بنی اسرائیل زنان میدیان و بچگان آنها را به اسیری بردند و همه چارپایان و همه رمه‌ها و تمام دارایی آنها را تاراج کردند و همه شهرهای آنها را در باششگاه‌های آنها و تمام دهات آنها را با آتش سوزانیدند و تمام غنیمت و همه آدمان و چارپایان ضبط شده را گرفتند و اسیران و چارپایان ضبط شده و غنیمت را پیش موسی و العازار کاهن و جماعتی بنی اسرائیل به اردوگاه و دشت‌های موآب که نزد اردن در رو بروی یریحو بود آوردند و موسی و العازار کاهن و همه رئیسان جماعت به پیشوازی آنها بیرون از اردوگاه برآمدند و موسی بر سرداران لشکر یعنی بر میری هزارها و میری صدها که از جنگ آمده بودند در غضب شد و موسی به آنها گفت آیا همه زنان را زنده نگاه داشتید؟ اینها آخر از روی مشورت بلعام بنی اسرائیل را وسوسه داده بودند که به خاطر فعور به خداوند خیانت کنند و در جماعت خداوند وبا روی داد و الحال هر پسر بچه را بکشید و هر زنی را که با مرد همخواب شده باشد بکشید و هر دختر را که با مرد همخواب نشده باشد برای خود نگاه دارید و شما 7 روز بیرون از اردوگاه خیمه زنید. هر کی کسی را کشته باشد و هر کی به مقتول رسیده باشد از شما و اسیران شما در روز سیوم و در روز هفتم خود را تطهیر نماید و هر لباس و هر کالای چرمین و هر اشیای از پشم بساخته شده و هر کالای چوبین را تطهیر نماید و العازار کاهن و جنگاورانی که به جنگ رفته بودند گفت این است فریضه شریعت که خداوند به موسی امر فرموده است. فقط طلا، نقره، میس، آهن، قلعگی و قرغاشیم را یعنی هر چی را که به آتش تاب می آورد از آتش بگذرانید و آن تطهیر خواهد یافت اما با آب تطهیر ناپاکی نیز آن باید تطهیر کرده شود و هر چی را که به آتش تاب نمی آورد از آب بگذرانید و لباسهای خود را در روز هفتم بشویید و تطهیر خواهید یافت و بعد از آن می توانید به اردوگاه داخل شوید. و خداوند به موسی سخن رانده گفت تو و العازار کاهن و سرداران خانواده ها غنیمت اسیری را چه از آدمان چه از چارپایان سراسر در شمار آورید و این غنیمت را در میان جنگاورانی که به جنگ رفتند و تمام جماعت دو تقسیم نما و از جنگاورانی که به جنگ رفتند خراج برای خداوند بگیر 1 عدد از 500 عدد چه از آدمان چه از گاوان چه از خران چه از گوسفندان این را از حصه آنها گرفته و العازار کاهن بیده تا که هدیه برای خداوند باشد و از حصه بنی اسرائیل 1 عدد از 50 عدد چه از آدمان چه از گاوان چه از خران چه از گوسفندان یعنی از همه چارپایان بگیر و آنها را به لیوی زادگان که خدمت مسکن خداوند را به جا می آورند بده. و موسی و العازار کاهن بر طبق آنچه خداوند به موسی امر فرموده بود عمل کردند و غنیمت غیر از آنچه مردان جنگی تاراج کرده بودند چنین بود: گوسفندان 675,000 سر و گاوان 72,000 سر و خران 61,000 سر و آدمان از زنانی که با مرد همخواب نشدند جمع 32,000 نفر و نیمه که حصه به جنگ رفتگان شده بود چنین بود: مقدار گوسفندان 337,500 سر و خراج خداوند از این گوسفندان 675 سر و گاوان 36,000 سر و از آنها خراج برای خداوند 72 سر و خران
30,500 سر و از آنها خراج برای خداوند 61 سر و آدمان 16,000 نفر و از آنها خراج برای خداوند 32 نفر. و موسی این خراج را که هدیه برای خداوند بود و العازار کاهن داد، چنان که خداوند به موسی امر فرموده بود. و از حصه بنی اسرائیل که آن را موسی از مردان جنگی جدا کرده بود، این حصه جماعت چنین بود: گوسفندان 337,500 سر و گاوان 36,000 و خران 30,500 سر و آدمان 16,000 نفر. و موسی از حصه بنی اسرائیل یک عدد از 50 عدد، چه از آدمان چه از چارپایان گرفت و آنها را به لیوی زادگان که خدمت مسکن خداوند را به جا می آوردند داد، چنان که خداوند به موسی امر فرموده بود. و سردارانی که بر هزاره های لشکر بودند، یعنی میری هزارها و میری صدها، نزد موسی آمدند و به موسی گفتند: بندگانت جنگاورانی را که زیر دست ما می باشند سراسر در شمار آوردیم و یک نفر هم از آنها کم نشده است. پس ما هدیه برای خداوند آورده ایم از آنچه هر کس از کالای طلا، زنجیرها، دستپانها، انگشترینها، حلقه‌ها و گردنبندها پیدا کرده است، تا که جانهای ما را به حضور خداوند کفارت نماید. و موسی و العازار کاهن طلا، یعنی تمام کالای صنعت را از آنها گرفتند و تمام طلای هدیه که به خداوند از جانب میری هزارها و میری صدها تقدیم کردند 16,750 ثقل بود. جنگاوران هر یک برای خود تاراج کرده بودند. و موسی و العازار کاهن طلا را از میری هزارها و میری صدها گرفته و خیمه جامع آوردند، تا که برای بنی اسرائیل به حضور خداوند یادگاری باشد. کتاب عددها باب 32. تقسیمات زمین در آن طرف اردن. و بنی روبین و بنی جاد کاروای زیادی داشتند که بغایت سرشمار بود و آنها زمین یعزیر و زمین جلعاد را دیدند و اینک این مکان است برای چریدن چاروا. و بنی جاد و بنی روبین نزد موسی و العازار کاهن و رئیسان جماعت آمده گفتند: عطاروت و دیبون و یعزیر و نیمره و هشبون و العاله و سبام و نبو و باون، زمینی که خداوند پیش جماعت اسرائیل مغلوب گردانیده است، زمین است برای چریدن چاروا و بندگان چاروادار هستیم. و گفتند: اگر ما در نظر تو التفات یافته باشیم، بگذار این زمین به بندگانت همچون مالکیت داده شود، ما را از اردن نگذران. و موسی به بنی جاد و بنی روبین گفت: نخواد که برادرانتان به جنگ روند، ولی شما در اینجا خواهید نشست؟ و چرا دل بنی اسرائیل را از گذشتن به زمینی که خداوند به آنها داده است خنک میکنید؟ پدران شما همین طور عمل کردند وقتی که آنها را از قادش برنیعه برای دیدن زمین فرستادم. و آنها به وادی اشکول رسیده زمین را دیدند و دل بنی اسرائیل را از آمدن به زمینی که خداوند به آنها داده است خنک کردند. و خشم خداوند در آن روز علنگه زد و او قسم خورده گفت: این آدمانی که از مصر برآمدند از 20 ساله و بالاتر، زمینی را که من درباره آن به ابراهیم، اسحاق و یعقوب قسم خوردم نخواهند دید، زیرا که آنها مرا پیروی نکردند، غیر از کالب ابن یفونه قنیزی و یهوشع ابن نون، چون که آنها خداوند را پیروی کردند. و خشم خداوند بر اسرائیل علنگه زد و او آنها را 40 سال در بیابان آواره گردانید، تا دمی که تمام آن نسلی که در نظر خداوند بدی کرده بودند به هلاکت رسیدند. و اینک شما دست پروردگان مردم خطاکار به جای پدران خود برخاستید
تا که شدت خشم خداوند را بر اسرائیل پرزور سازید. اگر شما از پیروی او دست کشید، او باز آنها را در بیابان خواهد مانانید و شما تمام این قوم را به هلاکت خواهید رسانید. و آنها به او نزدیک آمده گفتند: ما در اینجا عاقل‌ها برای چاروای خود و شهرها برای کودکان خود بنا خواهیم کرد و خودمان زود مسلح شده پیشاپیش بنی اسرائیل خواهیم رفت تا دمی که آنها را به مکانشان برسانیم و کودکان ما بگذار در شهرهای حصاردار از ساکنان زمین محفوظ باشند. ما به خانه‌های خود نخواهیم برگشت تا دمی که بنی اسرائیل هر یکی در ملک خود جایگیر شوند. زیرا که ما با آنها در آن طرف اردن و ساحل آن هیچ ملک نخواهیم گرفت، چون که ملک ما از این طرف اردن از ساحل شرقی آن نصیب ما گردیده است. و موسی با آنها گفت: اگر شما این کار را بکنید، اگر مسلح شده به حضور خداوند به جنگ بروید و هر یک از شما مسلح شده به حضور خداوند از اردن عبور نماید تا دمی که او دشمنانش را از پیش خود بدراند و زمین به حضور خداوند ضبط کرده شود و بعد از آن برگردید، آنگاه به حضور خداوند و به حضور اسرائیل بیگناه خواهید بود و این زمین به حضور خداوند ملک شما خواهد شد. ولیکن اگر چنین نکنید، به حضور خداوند گناهکار خواهید شد و برای این گناهتان جزا خواهید یافت. پس شهرها برای کودکان خود و عاقل‌ها برای گوسفندان خود بنا کنید و آنچه را که از دهانتان برآمده است به عمل آورید. و بنی جاد و بنی روبین و موسی سخن رانده گفتند: بندگانت آنچنان که آقای ما امر فرموده است عمل خواهیم کرد. کودکان ما، زنان ما، چاروای ما و تمام حیوانات ما اینجا در شهرهای جلعاد خواهند ماند. و بندگانت سراسر همچون جنگاوران مسلح شده به حضور خداوند برای جنگ عبور خواهیم کرد، چنان که آقای ما میگوید. و موسی درباره آنها به العازار کاهن، یهوشع ابن نون و سرداران خانواده های سبطهای بنی اسرائیل امر فرمود. و موسی به آنها گفت: اگر بنی جاد و بنی روبین سراسر برای جنگ مسلح شده همراه شما به حضور خداوند از اردن عبور کنند و زمین پیش شما مغلوب گردد، آنگاه زمین جلعاد را به آنها برای مالکیت بدهید. ولیکن اگر آنها مسلح شده همراه شما عبور نکنند، آنگاه در میان شما در زمین کنعان ملک خواهند گرفت. و بنی جاد و بنی روبین جواب گردانیده گفتند: چنان که خداوند به بندگانت گفته است آنچنان خواهیم کرد. ما مسلح شده به حضور خداوند و زمین کنعان عبور خواهیم کرد اگر ملک نصیب ما در این طرف اردن داده شود. و موسی با آنها یعنی به بنی جاد و بنی روبین و نصف سبط منشه ابن یوسف مملکت سیحون پادشاه اموریان و مملکت اوج پادشاه باشان را داد، یعنی زمین را با شهرهایی که در حدود آن بود با شهرهای گرد و اطراف آن. و بنی جاد دیبون و اتارود و اروئیر و اترود شوفان و یعزیر و یاجبهها و بیت نیمره و بیت هاران را بنا کردند که شهرهای حصاردار بود و عاقل‌ها برای گوسفندان داشت. و بنی روبین هشبون و الاله و قریاتائیم و نبو و بعلمعون که نام این دو شهر را تغییر دادند و سیبما را بنا کردند و به شهرهایی که بنا کردند نام نهادند. و بنی ماکیر ابن منشه به جلعاد رفته آن را ضبط کردند و اموریان را که در آنجا بودند به در راندند. و موسی جلعاد را به ماکیر ابن منشه داد و او در آن ساکن شد. و یائیر ابن منشه رفته قصبه های آنها را ضبط کرد و به آنها دهات یائیر نام ماند. و نوبه رفته قنات و دهاتش را ضبط کرد و آن را به نام خود نوبه نام ماند.
کتاب باب 33. تکرار مختصر حکایت سفرها از مصر تا اردن. این از سفرهای بنی اسرائیل که از مصر بر حسب فوجهای خود با سرداری موسی و هارون بیرون آمدند. و موسی جایهای برآمد آنها را برای سفرهاشان که به فرمان خداوند به عمل آوردند نوشت و این از سفرهای آنها بر حسب جایهای برآمدشان. و آنها از رامسیس در ماه یکم در روز 15 ماه یکم کوچ کردند. فردای فیس بنی اسرائیل با دستی بلند پیش نظر همه مصریان بیرون آمدند. و مصریان همه نخوزدادگان را که خداوند در میان آنها کشته بود گور می کردند و بر خدایان آنها خداوند داوری نمود. و بنی اسرائیل از رامسیس کوچ کرده در سکوت اردو زدند. و از سکوت کوچ کرده در ایتام که در کنار بیابان است اردو زدند. و از ایتام کوچ کرده و فی ههیروت که پیش بعل صفون است برگشتند و پیش مجدول اردو زدند. و از فی ههیروت کوچ کرده از درون بحر به بیابان عبور کردند و در بیابان ایتام 3 روز راه پیموده در ماره اردو زدند. و از ماره کوچ کرده به ایلیم رسیدند و در ایلیم 12 چشمه آب و 70 درخت خرما بود و در آنجا اردو زدند. و از ایلیم کوچ کرده نزد بحر قلزم اردو زدند. و از بحر قلزم کوچ کرده در بیابان سین اردو زدند. و از بیابان سین کوچ کرده در دافقا اردو زدند. و از دافقا کوچ کرده در آلوش اردو زدند. و از آلوش کوچ کرده در رفیدیم اردو زدند و در آنجا آب نبود که قوم بنوشد. و از رفیدیم کوچ کرده در بیابان سینا اردو زدند و از بیابان سینا کوچ کرده در قبروت حتی اوا اردو زدند. و از قبروت حتی اوا کوچ کرده در حسیرود اردو زدند. و از حسیرود کوچ کرده در ریتما اردو زدند. و از ریتما کوچ کرده در ریمون فارس اردو زدند. و از ریمون فارس کوچ کرده در لبنا اردو زدند. و از لبنا کوچ کرده در ریسا اردو زدند. و از ریسا کوچ کرده در قهیلاتا اردو زدند. و از قهیلاتا کوچ کرده در هرشافر اردو زدند. و از هرشافر کوچ کرده در هرادا اردو زدند. و از هرادا کوچ کرده در مقهلود اردو زدند. و از مقهلود کوچ کرده در تاحد اردو زدند. و از تاحد کوچ کرده در تاره اردو زدند. و از تاره کوچ کرده در متقا اردو زدند. و از متقا کوچ کرده در حشمونا اردو زدند. و از حشمونا کوچ کرده در موسیرود اردو زدند. و از موسیرود کوچ کرده در بنی یعقان اردو زدند. و از بنی یعقان کوچ کرده در هور حجیجات اردو زدند. و از هور حجیجات کوچ کرده در یاتواتا اردو زدند. و از یاتواتا کوچ کرده در ابرونا اردو زدند. و از ابرونا کوچ کرده در اسیون جابر اردو زدند. و از اسیون جابر کوچ کرده در بیابان سین که قادش باشد اردو زدند. و از قادش کوچ کرده در کوه هور که در کنار زمین ادوم است اردو زدند. و هارون کاهن بر طبق فرمان خداوند بر کوه هور برآمده در سال 40 بیرون آمدن بنی اسرائیل از زمین مصر در ماه 5 در روز 1 ماه در آنجا وفات یافت. و هارون 123 ساله بود که در کوه هور مرد. و کنعانی پادشاه اراد که در جنوب زمین کنعان ساکن بود از آمدن بنی اسرائیل خبر یافت. و از کوه هور کوچ کرده در سلمونه اردو زدند. و از سلمونه کوچ کرده
در فنون اردو زدند و از فنون کوچ کرده در اوبود اردو زدند و از اوبود کوچ کرده در ایه اباریم در حدود موآب اردو زدند و از اییم کوچ کرده در دیبون جاد اردو زدند و از دیبون جاد کوچ کرده در المون دیبلاتایما اردو زدند و از المون دیبلاتایما کوچ کرده در کوههای اباریم پیش نبو اردو زدند و از کوههای اباریم کوچ کرده در دشتهای موآب نزد اردن در رو بروی یریحو اردو زدند و نزد اردن از بیت یشیموت تا آبیل شیتیم در دشتهای موآب اردو زدند. دستور درباره تصرف زمین. و خداوند به موسی در دشتهای موآب نزد اردن در رو بروی یریحو سخن رانده گفت و بنی اسرائیل سخن رانده به آنها بگو وقتی که شما از اردن به زمین کنعان عبور نمایید همه ساکنان آن زمین را از پیش خود به در بیرانید و همه هیکل‌های نقشین آنها را نیست کنید و همه بت‌های ریخته آنها را بشکنید و همه بلندی‌های آنها را خراب کنید و زمین را به تصرف خود درآورده در آن ساکن شوید زیرا که من این زمین را به شما دادم تا که آن را تصرف نمایید و زمین را به واسطه قرعه به قبیله‌های خود همچون ملک تقسیم کنید و آنهایی که سرشمارند ملکشان را بیشتر بدهید و آنهایی که کم شمارند ملکشان را کمتر بدهید مکانی که موافق قرعه به کسی برآید از آن وی خواهد بود املاک را بر حسب سبطهای پدران خود بگیرید ولیکن اگر شما ساکنان زمین را از پیش خود به در نرانید کسانی که شما از میان آنها باقی می‌گذارید مثل میلها در چشمان شما و مثل خارها در بقینهای شما خواهند بود و شما را بر زمینی که در آن ساکن شده اید به تنگ خواهند آورد و چنین واقع خواهد شد که آنچه من نیت داشتم با آنها بکنم با شما خواهم کرد. کتاب عددها باب 34 تیاری ها برای داخل شدن به زمین موعود. و خداوند به موسی سخن رانده گفت و بنی اسرائیل امر فرموده به آنها بگو وقتی که شما به زمین کنعان داخل شوید این از زمینی که به شما همچون مالکیت خواهد رسید یعنی زمین کنعان با سرحدهایش طرف جنوبی شما از بیابان سین در پهلوی ادوم خواهد بود و سرحد جنوبی شما از کنار بحر نمک به طرف شرق خواهد بود و سرحد شما از جنوب جانب معله اقربیم تاب خورده سوی سین خواهد گذشت و کنارهای آن از جنوب قادش برنیه خواهد بود و نزد حسر ادار برآمده سوی اسمون خواهد گذشت و از اسمون سرحد جانب وادی مصر تاب خواهد خورد و کنارهایش نزد بحر خواهد بود و سرحد غربی شما بحر بزرگ با ساحل آن خواهد بود این سرحد غربی شماست و سرحد شمالی شما چنین خواهد بود از بحر بزرگ آن را جانب کوه حور نشانه نمایید از کوه حور جانب درآمدگاه حماد نشانه نمایید و کنارهای سرحد نزد سداد خواهد بود و سرحد جانب زیفرون خواهد رفت و کنارهایش نزد حسر عینان خواهد بود این سرحد شمالی شما خواهد بود و سرحد شرقی را برای خود از حسر عینان جانب شفام نشانه نمایید و سرحد از شفام جانب ریبلا از طرف شرقی آیین فرود خواهد آمد و سرحد باز فرود آمده از طرف شرقی به ساحل بحر کینرت خواهد رسید و سرحد جانب اردن فرود خواهد آمد و کنارهایش نزد بحر نمک خواهد بود همین زمین بر حسب سرحدهایش گرداگرد از آن شما خواهد بود و موسی به بنی اسرائیل امر فرموده گفت همین است زمینی که آن را شما از روی قرعه تقسیم خواهید کرد که خداوند به 9.5 سبط دادن آن را امر فرموده است زیرا که سبط بنی روبین
بر حسب خانواده خود و سبط بنی جاد بر حسب خانواده خود و نصف سبط منشه ملک خود را گرفتند. این 2.5 سبط ملک خود را از آن طرف اردن در رو بروی یریحو جانب شرق گرفتند. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: این است نامهای کسانی که زمین را برای شما تقسیم خواهند کرد: العازار کاهن و یشع ابن نون. و یک رئیس را از هر سبط برای تقسیم کردن زمین بگیرید. و این است نامهای آن کسان: از سبط یهودا کالب ابن یفونه، از سبط بنی شمعون شموئیل ابن عمیهود، از سبط بنیامین الیداد ابن کسلون، از سبط بنی دان رئیس بوقی ابن یاجلی، از بنی یوسف از سبط بنی منشه رئیس حنیئیل ابن افود، از سبط بنی افرایم رئیس کموئیل ابن شفتان، از سبط بنی زبولون رئیس الیصافان ابن فرناک، از سبط بنی اساکار فلتئیل ابن عزان، از سبط بنی آشر رئیس اهیهود ابن شلومی، از سبط بنی نفتالی رئیس فدحیل ابن عمیهود. همین هایند که خداوند به آنها امر فرموده است که ملک را در زمین کنعان برای بنی اسرائیل تقسیم کنند. کتاب عددها باب 35 درباره شهرهای گریزگاه. و خداوند به موسی در دشت‌های موآب نزد اردن در رو بروی یریحو سخن رانده گفت: و بنی اسرائیل امر فرما که از ملک نصیبی خود به لیوی زادگان شهرها برای سکونت بدهند و حوالی شهرها را گرداگرد آنها به لیوی زادگان بدهید. شهرها برای سکونت آنها خواهند بود و حوالی آنها برای چارپایانشان و مال و ملکشان و تمام احتیاجات حیاتشان خواهد بود. و حوالی شهرها که شما به لیوی زادگان می دهید باید از دیوار شهر به بیرون آن 1000 ذراع گرداگرد باشد و از بیرون شهر به طرف شرق 2000 ذراع و به طرف جنوب 2000 ذراع و به طرف غرب 2000 ذراع و به طرف شمال 2000 ذراع چین کنید و شهر در میانه باشد. این برایشان حوالی شهرها خواهد بود. و از شهرهایی که شما به لیوی زادگان می دهید 6 شهر گریزگاه خواهد بود که آنها را شما برای قاتل جدا می کنید تا که وی به آنجا بگریزد و به علاوه آنها 42 شهر بدهید. همه شهرهایی که شما به لیوی زادگان باید بدهید 48 شهر با حوالی آنها خواهد بود. و هنگامی که شهرها را از ملک بنی اسرائیل می دهید از سرشمار بیشتر و از کمشمار کمتر بگیرید. هر یک موافق اندازه ملکی که می گیرد باید از شهرهای خود به لیوی زادگان بدهد. و خداوند به موسی سخن رانده گفت: و بنی اسرائیل سخن رانده به آنها بگو: هنگامی که شما از اردن به زمین کنعان عبور کنید شهرهای برای خود تعیین نماید که شهرهای گریزگاه برای شما باشد و قاتلی که کسی را سهوا کشته است به آنجا بگریزد. و این شهرها برای شما گریزگاه از خونخواه خواهد بود تا که قاتل نمیرد پیش از آن که به حضور جماعت برای مرافعه بایستد. از شهرهایی که شما می دهید 6 شهر گریزگاه باید برایتان باشد. 3 شهر از این طرف اردن بدهید و 3 شهر در زمین کنعان بدهید. آنها باید شهرهای گریزگاه باشد. برای بنی اسرائیل و برای غریب و برای ساکن دائمی که در میان آنهاست این 6 شهر گریزگاه خواهد بود تا هر که سهوا کسی را کشته است به آنجا بگریزد. اگر شخص کسی را با آلت آهنین بزند و آن کس بمیرد وی قاتل است. این قاتل باید به قتل رسانیده شود. و اگر وی به دست خود سنگ گرفته بزند، سنگی که کس از ضربه آن می تواند کشته شود و آن کس بمیرد وی قاتل است.
این قاتل باید به قتل رسانیده شود. یا که اگر وی به دست خود آلت چوبین گرفته بزند، آلت چوبینی که کس از ضربه آن می تواند کشته شود و آن کس بمیرد، وی قاتل است. این قاتل باید به قتل رسانیده شود. خونخواه خودش می تواند قاتل را به قتل رساند. هرگاه به وی دچار آید، خودش می تواند و را به قتل رساند. اگر شخصی از روی خصومت کسی را تکان بدهد یا قصداً بر او چیزی پرتاید و آن کس بمیرد، یا از روی عداوت با دست خود او را بزند و آن کس بمیرد، آن زننده باید به قتل رسانیده شود. وی قاتل است. خونخواه می تواند قاتل را به قتل رساند وقتی که به وی دچار آید. ولی اگر ناخواست بدون عداوت او را تکان بدهد یا هر چیزی را بدون قصد بر او پرتاید یا هر سنگی را که کس از ضربه آن می تواند کشته شود نادیده بر او بغلطاند و آن کس بمیرد، و حالان که وی دشمن او نبود و نمی خواست به او آسیب برساند، از جماعت باید در میان آن زننده و خونخواه بر طبق این دستورات داوری نمایند و جماعت باید قاتل را از دست خونخواه خلاص کنند و جماعت باید و را به شهر گریزگاه وی که و آنجا گریخته بود برگردانند تا که وی در آنجا تا وقت وفات یافتن سرکاهینی که با روغن مقدس تدهین کرده شده است ساکن باشد. و اگر قاتل از حدود شهر گریزگاه خود که به آنجا گریخته بود بیرون آید و خونخواه و را بیرون از حدود شهر گریزگاه وی بیابد و خونخواه قاتل را بکشد، عیب خونریزی به گردن او نخواهد بود، زیرا که وی میبایست تا وقت وفات یافتن سرکاهین در شهر گریزگاه خود میماند. فقط بعد از وفات سرکاهین قاتل می تواند به زمین ملک خود برگردد. بگذار این برای شما در نسل‌های شما در همه مسکن‌های شما فریضه قانون باشد. هر کی کسی را بکشد، قاتل باید در اساس گواهی شاهدان کشته شود. ولی یک شاهد نمی تواند برای کشتن کسی گواهی دهد و در عوض جان قاتل که وی شریر سزاوار مردن است فدیه نگیرد، بلکه وی باید حتما به قتل رسانیده شود. و از کسی که به شهر گریزگاه خود گریخته است فدیه نگیرد تا که وی تواند پیش از وفات سرکاهین برگشته در زمین خود ساکن شود. و زمینی را که شما در آن سکونت دارید پلید نکنید، زیرا که خون زمین را پلید می کند و زمین برای خونی که در آن ریخته شده است کفارت نمی یابد مگر با خون کسی که آن را ریخته است. و زمینی را که شما در آن سکونت دارید و من در آن ساکن هستم نجس نگردانید، زیرا من که خداوند هستم در میان بنی اسرائیل سکونت دارم. کتاب عددها باب 36 درباره ترتیب گرفتن میراث. و سرداران خانواده های قبیله بنی جلعاد ابن ماکر ابن منشه که از قبیله های بنی یوسف بودند نزدیک آمده به حضور موسی و به حضور رئیسان سرداران خانواده های بنی اسرائیل سخن راندند و گفتند خداوند به آقای ما امر فرموده است که زمین را با قرعه تقسیم کرده و تصرف بنی اسرائیل بدهد و به آقای ما از جانب خداوند امر فرموده شده است که ملک برادرمان سلوفحاد را به دختران وی بدهد و اگر آنها به یکی از پسران سبطهای دیگر بنی اسرائیل زوجه شوند، ملک آنها از ملک پدران ما بریده گرفته می شود و به ملک سبطی که آنها به آن داخل خواهند شد علاوه می گردد و ملک ما که از روی قرعه گرفته ایم هم می ماند. و حتی وقتی که یوبیل بنی اسرائیل فرا رسد، ملک آنها به ملک سبطی که آنها به آن داخل خواهند شد علاوه می گردد و از ملک سبط پدران ما ملک آنها بریده گرفته می شود. و موسی بر طبق کلام خداوند و بنی اسرائیل امر فرموده گفت سبط بنی یوسف درست می گویند.
این است آنچه خداوند در حق دختران سلافحاد امر فرموده گفته است: آنها می توانند به هر مردی که به نظرشان پسند آید زوجه شوند، اما فقط در قبیله سبط پدر خود باید زوجه شوند، تا که ملک بنی اسرائیل از سبط به سبط نگذرد، زیرا که هر یک از بنی اسرائیل باید با ملک سبط پدران خود وابسته باشند. و هر دختری که ملکی را از سبطهای بنی اسرائیل میراث میگیرد باید به یکی از قبیله سبط پدران خود زوجه شود، تا که هر یک از بنی اسرائیل ملک پدران خود را میراث گیرند و ملک از یک سبط به سبط دیگر نگذرد، بلکه هر یک از سبطهای بنی اسرائیل به ملک خود وابسته باشند. پس چنان که خداوند به موسی امر فرمود، دختران سلافحاد آنچنان عمل کردند. و دختران سلافحاد مهلا، تیرسا، هاجلا، میلکا و نوآ و پسران عمکهای خود زوجه شدند. در قبیله های بنی منشه ابن یوسف آنها زوجه شدند و ملک آنها در سبط قبیله پدرشان باقی ماند. این است احکام و دستوراتی که خداوند به واسطه موسی در دشت‌های موآب نزد اردن در رو بروی یریحو به بنی اسرائیل امر فرموده است.